Vale. بسیار عالی، بسیار عالی. از ادب و احترام خدمت شما همکاران عزیز و گرامی حاضر در جلسه و همینطور شنوندگان و بینندگان عزیزی که ما را از طریق یوتیوب و بر رادیو تلویزیون کانون بشریت دنبال میکنن به صورت زنده و مستقیم. امروز یک شنبه 11 سپتامبر سال 2022 و در ساعت 17 جلسه سخنرانی کمیته دفاع از حقوق پیروان ادیان کانون دفاع از حقوق بشر ایران را آغاز میکنیم و ساعت 17 و در ابتدای جلسه من سخنرانان این جلسه را خدمت شما بزرگواران اعلام میکنم. نخست گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق پیروان ادیان در مرداد ماه سال 1401 توسط آقای علی فروتن سمو نظر شما میرسه. سپس همراه هستیم با آقای صدرا مجیب یزدانی با بررسی هدف دهم از سند 23 یونسکو و مقایسه اون با قانون اساسی جمهوری اسلامی. در ادامه جلسه سه سخنران رو داریم که در خدمتشون هستیم. سخنرانی اول با موضوع بهاییان و تحصیل توسط سرکار خانم سمانه بیرجندی ارائه میشن. سخنران دوممون آقای وحید چرخنداز یگانه هستند و موضوع ادیان و مذاهب منحصرا درباره فرقه مندائیان سخنرانی خودشون رو ایراد خواهد کرد و در نهایت همراه میشیم با جناب آقای اسفندیار سنگری با موضوع آپارتاید دینسالاری در ایران. شما عزیزان در پایان هر بخش میتونید اظهار نظرهاتون رو با نشون دادن علامت دست نشان اعلام کنید و اظهار نظرهای خودتون رو بیان کنید. فقط حواستون اون 3 دقیقه تایم هر قسمت باشه ممنون میشه. در ادامه و در انتهای جلسه مونم ما بحث آزاد رو خواهیم داشت با موضوع آزادی بیان، سرکوب عقاید که به اتفاق به بحث میشینیم در این مورد. در ابتدا میشنویم گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق پیروان ادیان در مرداد ماه سال 1401 توسط آقای علی فروتن. جناب آقای فروتن، مایک برای شما بازه، لطفا شروع بفرمایید. با سلام و عرض ادب خدمت همه همکاران عزیز، با گزارش و تحلیل موارد نقض حقوق و پیروان ادیان در مرداد ماه 1401 در خدمت شما هستم. ماده 18 اعلامیه جهانی حقوق بشر: هر کس حق دارد که از آزادی فکر، وجدان و مذهب بهره مند شود. این حق متضمن آزادی تغییر مذهب یا عقیده و ایمان می باشد و نیز شامل تعلیمات مذهبی و اجرای مراسم دینی است. هر کس می تواند از این حقوق یا مجتمعاً به طور خصوصی یا به طور عمومی برخوردار باشد. حاکمیت کنونی ایران و سران آن اعتقاد دارند که برخی از گروه های مذهبی دشمنان کشور هستند، زیرا باورهای مذهبی آنها ممکن است وفاداری به نظام را دچار چالش کند و به بهانه حفظ امنیت سیاسی سرکوب فعالیت‌های مذهبی را سلوحه عناد با ادیان دیگر را قرار دادند. بازداشت دو نوکیش مسیحی پس از حضور در شعبه اجرای احکام: سارا احمدی و همایون ژاوه، دو نوکیش مسیحی، روز شنبه 22 مرداد ماه پس از حضور در شعبه اجرای احکام دادسرای شهید مقدس تهران بازداشت شده و پس از گذشت 2 روز همچنان در آن مکان محبوس هستند. این دو شهروند مسیحی پیامکی دریافت کردند و به آنها دستور داده شده تا در مدت 24 ساعت در شعبه اجرای احکام حضور یابند. این دو نفر با امید بازپس گرفتن اموال توقیف شده به این مکان رفتند. سارا احمدی و همایون ژاوه به دلیل باور مسیحی و فعالیت مسالمت‌آمیز عقیدتی به ترتیب به 8 سال و 2 سال زندان محکوم شدند. آقای ژاوه به بیماری پارکینسون شدید مبتلا است و عدم دسترسی به دارو و استرس بالا می تواند به شدت سلامت وی را به خطر بیاندازد. 29 اسفند ماه 99 سارا احمدی و همایون ژاوه جهت تحمل دوران حبس به دادسرای اوین احضار شده بودند. آنها در این تاریخ به شعبه اجرای احکام مراجعه کردند، اما با آنها گفته شده به خانه برگردند و مجددا با آنها تماس گرفته خواهد شد. این زوج نوکیش مسیحی همچنین به منع خروج از کشور و منع عضویت در حزب‌ها و گروه‌های اجتماعی نیز به مدت 2 سال محکوم شدند.
دادگاه همچنان آنها را مجبور کرده به مدت 6 ماه روزی 4 ساعت خدمات عمومی رایگان به معلولان ذهنی و آن هم تحت نظارت حراست آسایشگاه ارائه دهند. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 6 حق ارزش انسانی در همه جا می باشد. دادگاه تجدید نظر 3 شهروند مسیحی به حبس، جزای نقدی و محرومیت های اجتماعی محکوم شدند. شعبه 36 دادگاه تجدید نظر استان تهران محکومیت جوزف شهبازیان، سمیه صادق و مینا خاجوی قومی شهروندان مسیحی را عیناً تایید کرد. پیشتر این شهروندان مسیحی توسط شعبه 26 دادگاه انقلاب تهران مجموعاً به 16 سال حبس، جزای نقدی، محرومیت از حقوق اجتماعی و ممنوعیت خروج از کشور محکوم شده بودند. بر اساس ابلاغیه‌ای که روز چهارشنبه 26 مرداد ماه توسط شعبه 36 دادگاه انقلاب تهران صادر و به ایمان سلیمانی وکیل مدافع این شهروندان ابلاغ شده است، جوزف شهبازیان به تحمل 10 سال حبس تعزیری، محرومیت از حقوق اجتماعی، منع خروج از کشور و منع عضویت در دستجات و گروه‌ها و تبعید، مینا خاجوی به 6 سال حبس تعزیری و سمیه صادق به 4 سال حبس تعزیری محکوم شد. محکومیت خانم صادق به جزای نقدی به مبلغ 40 میلیون تومان تبدیل شده است. این شهروندان به مواردی از جمله تشکیل دسته و گروه غیرقانونی با هدف برهم زدن امنیت کشور، اقدام علیه امنیت ملی از طریق تبلیغ مسیحیت تبشیری و تشکیل کلیسای خانگی متهم شدند. جوزف شهبازیان شهروند 57 ساله ارمنی تبار تیرماه سال 99 به همراه شماری از نوکریان مسیح در یک مراسم دینی در منطقه یافتاباد تهران بازداشت شده بود. مرداد ماه همان سال آقای شهبازیان با قرار وثیقه 2 میلیارد تومانی به طور موقت آزاد شد. سمیه صادق و مینا خاجوی قومی نیز بازداشت و مدتی بعد با قید وثیقه به طور موقت آزاد شدند. این خبر نقض ماده 18 آزادی عقیده و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا و ماده 9 عدم توقیف یا حبس یا تبعید غیرقانونی می باشد. انتقاد علمای اهل سنت مناطق کردنشین ایران از تبلیغات قدیر و خم در مناطق اهل سنت. جمعی از ماموستاها، مدرسان، امام جمعه و جماعت مناطق کردنشین کشور با صدور بیانیه‌ای از تبلیغات قدیر و خم در مناطق اهل سنت کردستان و نهادینه کردن آن برخلاف عقاید اهل سنت به شدت انتقاد کردند. در بخشی از این بیانیه که به امضای 10 ها تن از علمای اهل سنت مناطق کردنشین رسید، ضمن ابراز تأسف از این اقدام آمده است، صرف نظر از بیان واقعی اتفاق افتاده در محل و برکه مشهور به قدیر خم و عدم ارتباط آن با تعیین جانشینی پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، در شرایطی که اهل سنت به رغم وجود اصل 12 قانون اساسی در مناطق مختلف در ادای بعضی از مناسک دینی و مذهبی خود آزاد نیستند، در شهرهای مختلف استان کردستان با جمعیت بومی 100% اهل سنت اقدام به نصب بنرهای تبریک قدیر خم نموده و با آذین بندی خیابانها، پخش غذا و میوه و شیرینی، پخش برنامه‌های تلویزیونی در صدا سیمای استان به اهل سنت توهین روا می‌دارند. این خبر نقض ماده 2 عدم تبعیض و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا می‌باشد. واکنش حاکم شهر مردمی کردستان در رابطه با سوءقصد به جان ماموستا ماده محمودی در مریوان. کاک حسن امینی حاکم شهر مردمی کردستان با انتشار بیانیه سوءقصد به جان ماموستا ماده محمودی در مریوان را محکوم کرد. حاکم شهر مردمی کردستان با تأکید بر حفظ وحدت و اخوت بین اقشار مختلف جامعه کردنشین کشور اظهار کرد به ماموستایان محترم و جوانان غیور و دیندار توصیه می شود از برخورد احساساتی و انتقام جویانه جدا پرهیز نمایند. اشخاص و جریانات مخالف وحدت و هماهنگی اهل سنت از همکاری و همصدایی و دفاع مشترک از حقوق و عقاید مشترک این چند سال گذشته شدیداً احساس ناراحتی کرده و عصبانی هستند. لذا دنبال فرصت می باشند تا مسائل کوچک به ویژه اختلاف نظرها را در میان ما بزرگ کرده و این همگرایی را از بین ببرند. این واکنش در حالی است که اخیراً در
هنگام عزیمت ماموستان ماده معمودی امام جمعه و جماعت روستای تازه آباد شهرستان مریوان برای اذان و نماز صبح به مسجد، چند نفر با قمه و شمشیر به نام برده حمله کرده و وی را زخمی می کنند و پس از انتقال به بیمارستان و انجام عمل جراحی حال وی تقریبا مساعد اعلام می شود. این خبر نزد ماده 22 حق امنیت اجتماعی و ماده 3 حق حیات برای همه می باشد. جامعه جهانی بهایی طی یک ماه 64 بهایی در ایران بازداشت، احضار و محاکمه شدند. جامعه جهانی بهایی طی بیانیه‌ای از بازداشت، احضار، محاکمه، بازرسی خانه و تعطیلی مشاغل 64 شهروند بهایی در شهرهای مختلف ایران طی 50 روز گذشته خبر داده است. بر اساس این بیانیه از اول تا 30 تیر ماه 20 شهروند بهایی در شهرهای شیراز، تهران، یزد و بجنورد بازداشت و زندانی شدند. همچنین خانه های این شهروندان مورد تفتیش و بازرسی قرار گرفته و یا محل کسب و کارشان تعطیل شده است. به علاوه طی ماه گذشته میلادی 44 بهایی در ایران احضار، بازداشت و یا محاکمه شدند. جامعه جهانی بهایی این اقدامات را نشان دهنده تشدید کارزار سیستماتیک جمهوری اسلامی علیه شهروندان بهایی عنوان کرده است. این خبر نقض ماده 18 حق آزادی عقیده و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا و ماده 23 حق امنیت کار می باشد. مصادره زمین و تخریب منازل شهروندان بهایی در روستای روشنکوه ساری. منازل 6 خانواده بهایی در روستای روشنکوه ساری توسط ارگانهای دولتی تخریب و زمین های شمار دیگری از این شهروندان نیز مصادره شد. این اقدام بدون ارائه حکم و یا اخطار قبلی صورت گرفته است. سال گذشته نیز منازل 3 خانواده بهایی دیگر در این روستا تخریب و شماری از زمین های شهروندان بهایی مصادره شده بود. این در حالی است که در تاریخ 31 شهریور ماه 99 جلسه با حضور نمایندگان تعدادی از سازمان امنیتی و دولتی ایران در فرمانداری شهر ساری برگزار شده بود که با توجه به اسناد محرمانه منتشر شده در این جلسه تصمیماتی مبنی بر افزایش قابل توجهی سرکوب اقلیت‌های دینی ناپذیرفته در قانون اساسی جمهوری اسلامی به ویژه پیروان آیین بهائی و دراویش گرفته شده بود. این خبر نقض ماده 3 حق حیات برای همه و ماده 8 رعایت حقوق انسانی توسط قانون می باشد. کنکور 1401 افزایش شمار دانشجویان بهایی محروم از تحصیل به 14 تن است. هویت یک تن دیگر از شهروندان بهایی شرکت کننده در کنکور سراسری امسال که در نتایج این آزمون با ایراد نقض پرونده در سایت سازمان سنجش مواجه شده است در کرج توسط هران احضار شد. هویت این شهروند بهایی مهسا فروهری ساکن کرج احراز شده است. این خبر نقض ماده 26 حق تحصیل رایگان برای همه می باشد. تاییدیه حکم مصادره املاک شماری از بهائیان در سمنان. شعبه 54 دادگاه تجدید نظر تهران با ادعای کشف اسناد حکم مصادره املاک شماری از شهروندان بهائی ساکن شهر سمنان به نفع ستاد اجرایی امام را تایید کرد. سعید دهقان وکیل دادگستری روز پنجشنبه 27 مرداد ماه در توییتی سند مورد ادعای دادگاه تجدید نظر را یک برگه کاغذ آچار عادی عنوان کرد که از خانه یک شهروند بهائی با نام جمال الدین خانجانی پیدا شده و روی آن تنها نام و مشخصات چند فرد و آدرس خانه یا مغازه نوشته شده است. جمال الدین خانجانی از مسئولان جامعه بهائی یاران ایران است. این گروه فعالیت‌های اداری جامعه بهائی را در غیاب محفل روحانی ملی که به دستور نظام جمهوری اسلامی تعطیل شد در ایران هدایت می‌کرد. آقای خانجانی در 4 دهه گذشته بارها بازداشت و به احکام سنگین از جمله حبس‌های طولانی مدت محکوم شده است. این حقوقدان در ادامه مصادره ماشین‌آلات، واحدهای تولیدی، خلیت از مراتع و مزارع کشاورزی و دامداری و تبدیل زمین‌های کشاورزی به منطقه نظامی، قطع برق شهری و سهمیه گازوئیل مراکز تولیدی، مسدود کردن حساب‌های بانکی، اخراج از کار و دانشگاه و تخریب قبرستان بهائیان سمنان را از دیگر مصادیق
مصادیق محرومیت این شهروندان از حق زندگی عنوان کرد. این خبر نقض ماده 3 حق حیات برای همه، ماده 6 ارزش انسانی در همه جا و ماده 17 حق مالکیت شخصی می باشد. گزارشی از آخرین وضعیت 4 درویش گناهآبادی در زندانهای اوین و شیراز. محمد شریف مقدم، مصطفی عبدی، عباس دهقان درویش گناهآبادی دوران محکومیت خود را در بند 6 زندان اوین سپری می کنند. به علاوه کسرا نوری، دیگر درویش گناهآبادی در بند سیاسی زندان عادل‌آباد شیراز، از دسترسی به نشریات داخلی محروم بوده و امکان ادامه تاثیر در زندان را نیز از او منع شده است. نوری مدت ها است که به دلیل دوری محل سکونت خانوادهش از ملاقات با آنها محروم مانده است. این درویش گناهآبادی در جریان واقعه گلستان هفتم در سحرگاه 1 اسفند ماه 96 بازداشت و به زندان تهران بزرگ منتقل شدند. کسرا نوری آذر ماه سال 98 از زندان تهران بزرگ به زندان عادل آباد شیراز منتقل شد. وی در بهمن ماه سال 99 به زندان اوین منتقل و نهایتا در تاریخ 29 اسفند ماه همان سال مجددا به زندان عادل آباد شیراز بازگردانده شد. درویش گناهآبادی به خصوص در سالهای اخیر فشار کم سابقه را از سوی دستگاه حاکمه تجربه می کنند. این فشارها به خصوص پس از واقعه گلستان هفتم شکل بیرونی و مشخصتری به خود گرفت. این خبر نقض ماده 2 عدم تبعیض و ماده 6 ارزش انسانی در همه جا می باشد. عدم رسمی بله اورا اگر ممنون هست یکی دو تا خبر نهایتا دو سه دقیقه باشه. چشم باشه، من خبر خیلی زیاده، من اینا رو کلا خلاصه کردم. باشه چشم، من یکی دو خبر دیگه دارم بعد تمام. عدم رسیدگی پزشکی به وضعیت عباس دهقان در زندان اوین. عباس دهقان درویش گناهآبادی محبوس در زندان اوین علی‌رغم ابتلا به کرونا و حال نامساعد جسمی از رسیدگی مناسب پزشکی و اعزام به بیمارستان محروم مانده است. آقای دهقان همکنون با حال نامساعد جسمی در بیداری زندان اوین به سر میبرد که به تازگی تست کرونا ایشان مثبت اعلام شد. وی علی‌رغم وخامت حال و تب 38 درجه تا کنون به بیمارستان خارج از زندان اعزام نشده و رسیدگی پزشکی تخصصی در خصوص وی صورت نگرفته است. عباس دهقان روز یک شنبه 2 مرداد ماه همراه با تعداد پرشماری از زندانیان سیاسی از زندان تهران بزرگ به زندان اوین منتقل شد. این خبر نقض ماده 6 ارزش انسانی در همه جا و ماده 3 حق حیات برای همه می باشد. سید حسن شیرازی روحانی منتقد ممنوع خروج شد. سید حسن شیرازی فرزند آیت الله صادق شیرازی ممنوع خروج شد. بر اساس این گزارش، گذرنامه سید حسن شیرازی در فرودگاه و هنگام خروج از ایران به مقصد کویت ضبط شده است. در این گزارش آمده است که حسن شیرازی حدود 5 سال پیش به دلیل مقایسه ولی فقیه با فرعون بازداشت شد. در آن زمان بازداشت او جنجال‌هایی در پی داشت، از جمله این که طرفداران او به اماکن وابسته به حکومت ایران در عراق و سفارت ایران در لندن حمله کردند. مدتی بعد حسن شیرازی آزاد شد. این خبر نقض ماده 19 با آزادی بیان می باشد. آی لطفی، من اخبار زیاده و قولا وقتم که کمه، ممنون میشم که وقت رو در اختیار من گذاشتید که بتونم با این اخبار رو اعلام کنم. ممنون از شما جناب فروتن بابت اخباری که اعلام کردید کامل. ولی اخبار که خب بسیار زیاده و همیشه ما در جلسات عنوان کردیم، خب چون متن کامل اخبار در سایت هست و عزیزان میتونن کامل اخبار رو، نقض اخبار رو در روی سایت بشریت مشاهده کنن و مطالعه کنن. ممنون از شما. اگر عزیزان نقطه نظری دارن در این مورد میشنویم، اگر نه که بریم سراغ نفر بعدی. بسیار عالی. جناب آقای صدرا مجیب یزدانی، با بررسی هدف 10 از سند 23 یونسکو و مقایسه اون با قانون اساسی، مایک در اختیار شماست جناب مجیب یزدانی عزیز، بفرمایید. با درود، سپاس خدمت همه همکاران عزیز. جلسه سخنرانی کمیته دفاع از حقوق پیروان ادیان 20 شهریور ماه 1400. هدف دهم از سند 23 یونسکو، کاهش نابرابری در درون و میان کشورها. افزایش درآمد قشر فقیر به بالاتر از میانگین ملی
توانمندی همه افراد برای حضور در عرصه‌های اجتماعی و اقتصادی و سیاسی و ایجاد فرصت‌های برابر برای همه. سیاست‌گذاری به ویژه در حوزه‌های مالی، دستمزد و حمایت اجتماعی و دستیابی تدریجی به تساوی بیشتر. تضمین حضور پررنگ‌تر کشورهای در حال توسعه در تصمیم گیری های مؤسسات مالی و اقتصادی بین المللی. تسهیل مهاجرت مسئولانه. کمک بیشتر مالی به کشورهای نیازمند. کاهش هزینه های نقل و انتقال وجه ارسالی کارگران مهاجر به کمتر از 3%. حال اعلامیه جهانی حقوق بشر مصوبه 10 دسامبر 1948 اشاره ریزی میکنم. ماده 1. تمام افراد بشر آزاد به دنیا می آیند و از لحاظ حیثیت و حقوق با هم برابرند. همه دارای عقل وجدان می باشند و باید نسبت به یکدیگر با روح برادری رفتار کنند. ماده 23. هر کسی حق دارد کار کند. کار خود را آزادانه انتخاب نماید. شرایط منصفانه و رضایت بخشی برای کار خواستار باشد و در مقابل بیکاری مورد حمایت قرار گیرد. همه حق دارند بدون هیچ تبعیضی در مقابل کار مساوی اجرت مساوی دریافت دارند. هر کسی که کار می کند به مزد منصفانه و رضایت بخشی ذی‌حق می شود که زندگی او و خانوادهش را موافق شئون انسانی تأمین کند و آن را در صورت لزوم با هر نوع وسائل دیگر حمایت اجتماعی تکمیل نماید. هر کسی حق دارد که برای دفاع از منافع خود با دیگران اتحادیه تشکیل دهد و در اتحادیه ها نیز شرکت کند. ماده 26. هر کسی حق دارد که از آموزش و پرورش بهره مند شود. آموزش و پرورش لااقل تا حدودی که مربوط به تعلیمات ابتدایی و اساسی است باید مجانی باشد. آموزش ابتدایی اجباری است. آموزش حرفه‌ای باید عمومیت پیدا کند و آموزش عالی باید با شرایط تساوی کامل به روی همه باز باشد تا همه بنا به استعداد خود بتوانند از آن بهره مند گردند. آموزش و پرورش باید به طوری هدایت شود که شخصیت انسانی هر کس را به حد کمال رشد آن برساند و احترام حقوق و آزادی‌های بشر را تقویت کند. آموزش و پرورش باید حسن تفاهم، گذشت و احترام به عقاید مخالف و دوستی بین تمام ملل و جمعیت‌های نژادی یا مذهبی و همچنین توسعه فعالیت‌های ملل متحد را در راه حفظ صلح تسهیل نماید. که در اینجا در مقایسه اجرایی قانون جمهوری اسلامی حتم به یقین به این حقیقت دست پیدا می کنیم که چطور به طور سیستماتیک تمامی این حقوق برای پیروان ادیان دیگر مثل جامعه بهائیان، مسیحیان و سنی ها توسط اتخاذ تصمیمات و دستورها در رأس حکومت آقای خامنه ای این حقوق زیر پا گذاشته می شود. می توان اشاره کرد به محرومیت دانش آموزان و دانشجویان جامعه بهائیان و مسیحیان و سنی ها که از تمامی حقوق شهروندی آموزشی پرورشی خود محروم هستند و هر روز شاهد وخیم تر شدن این اوضاع و شرایط در جامعه ایران هستیم. حال اشاره به قانون اساسی جمهوری اسلامی. اصل سوم، آموزش پرورش و تربیت بدنی رایگان برای همه و در تمام سطوح و تسهیل و تعمیم آموزش عالی. رفع تبعیضات ناروا و ایجاد امکانات عادلانه برای همه در تمام زمینه‌های مادی و معنوی. پیریزی اقتصادی صحیح و عادلانه بر طبق ضوابط اسلامی جهت ایجاد رفاه و رفع فقر، برطرف ساختن هر نوع محرومیت در زمینه های تغذیه و مسکن و کار و بهداشت و تأمین بیمه. تنظیم سیاست خارجی کشور بر اساس معیارهای اسلامی
تعهد برادرانه نسبت به همه مسلمان و حمایت بیدریغ از مستضعفان جهان. اصل 22، حیثیت، جان، مال، حقوق، مسکن، شغل اشخاص از تعرض معصوم است، مگر در مواردی که قانون تجویز کند. اصل 28، هر کسی حق دارد شغلی را که بدان مایل است و مخالف اسلام و مصالح عمومی و حقوق دیگران نیست برگزیند. دولت موظف است با رعایت نیاز جامعه به مشاغل گوناگون برای همه افراد امکان اشتغال به کار و شرایط مساوی را برای احراز مشاغل ایجاد نماید. اصل 29، برخورداری از تأمین اجتماعی از نظر بازنشستگی، بیکاری و پیری، از کار افتادگی، بی سرپرستی، درماندگی، حوادث و سوانه، نیاز به خدمات بهداشتی درمانی و مراقبت های پزشکی به صورت بیمه و غیره حقی از همگانی. دولت موظف است طبق قوانین از محل درآمدهای عمومی و درآمدهای حاصل از مشارکت مردم خدمات و حمایت‌های مالی فوق را برای یک افراد کشور تأمین نماید. اصل 30، دولت موظف است وسایل آموزش و پرورش رایگان را برای همه ملت تا پایان دوره متوسطه فراهم سازد و وسایل تحصیلات عالی را تا سرحد خودکفایی کشور به طور رایگان گسترش دهد. اصل 31، داشتن مسکن متناسب با نیاز حق هر فرد و خانواده ایرانی است. دولت موظف است با رعایت اولویت برای آنها که نیازمندتر، به خصوص روستانشینان و کارگران، زمینه اجرای این اصل را فراهم سازند. اصل 4، اقتصاد امور مالی. برای تأمین استقلال اقتصادی جامعه و ریشه کن کردن فقر و محرومیت و برآوردن نیازهای انسان در جریان رشد، با حفظ آزادی او، اقتصاد جمهوری اسلامی ایران بر اساس ضوابط زیر استوار می شود. تأمین نیازهای اساسی، مسکن، خوراک، پوشاک، بهداشت، درمان، آموزش و پرورش و امکانات لازم برای تشکیل خانواده برای همه. تأمین شرایط و امکانات کار برای همه به منظور رسیدن به اشتغال کامل و قرار دادن وسایل کار در اختیار همه کسانی که قادر به کارند ولی وسایل کار ندارند، در شکلی تعاونی از راه وام بدون بهره یا راه مشروع دیگر که نه به تمرکز و تداول ثروت در دست افراد و گروه خاص منتهی شود و نه دولت را به صورت یک کارفرمای بزرگ مطلق درآورد. این اقدام باید با رعایت ضرورت‌های حاکم بر برنامه‌ریزی عمومی اقتصاد کشور در هر یک از مراحل رشد صورت گیرد. تنظیم برنامه اقتصادی کشور به صورتی که شکل و محتوا و ساعت کار چنان باشد که هر فرد علاوه بر تلاش شغل فرصت و توان کافی برای خودسازی معنوی، سیاسی و اجتماعی و شرکت فعال در رهبری کشور و افزایش مهارت و ابتکار داشته باشد. رعایت آزادی انتخاب شغل و عدم اجبار افراد به کار معین و جلوگیری از بهره کشی از کار دیگری. منع اضرار به غیر و انحصار و احتکار و ربا و دیگر معاملات باطل و حرام. منع اسراف و تبذیر و همه شیون مربوط به اقتصاد، اهم از مصرف سرمایه گذاری، تولید، توزیع و خدمات. استفاده از علوم و فنون و تربیت افراد ماهر به نسبت احتیاج برای توسعه و پیشرفت اقتصاد کشور. جلوگیری از سلطه اقتصادی بیگانه بر اقتصاد کشور. تأکید بر افزایش تولیدات کشاورزی دامی صنعتی که نیاز عمومی را تأمین کند و کشور را به مرحله خودکفایی برساند و از وابستگی برهاند. اصل 44، نظام اقتصادی جمهوری اسلامی ایران بر پایه 3 بخش دولتی تعاونی خصوصی با برنامه‌ریزی منظم و صحیح استوار است. مالکیت در این 3 بخش تا جایی که با اصول دیگران این فصل مطابق باشد و از محدوده قوانین اسلام خارج نشود و موجب رشد و توسعه اقتصادی کشور گردد و
و مایه زیان جامعه نشود مورد حمایت قانونی جمهوری اسلامی است. اصل 46. هر کسی مالک حاصل، کسب و کار مشروع خیش است و هیچ کس نمیتواند به عنوان مالکیت نسبت به کسب و کار خود امکان کسب و کار را از دیگری سلب نماید. شکاف عجیب در تورم فقیر و غنی. در گزارش 3 مرداد 1401 تورم نقطه‌ای 3 دهک اول در تیر ماه به فراتر از 60% رسیده و بالاترین میزان را در سالهای اخیر ثبت کرده است. برخی معتقدند تفاوت وزن خوراکی‌ها در سبد مصرفی درآمدها موجب شده تا فاصله تورم میان دهک اول و دهک دوم به 17% برسد که در 5 سال اخیر سابقه نداشته است. به گزارش اکو ایران، سیاستگذاری دولت در خصوص حذف ارز ترجیحی و یارانه از کالاهای خوراکی مشخص موجب شده در خرداد ماه شاهد تورمی بی سابقه در کشور باشیم. اتفاقی که برخی کارشناسان آن را شوکی گذرا در سطح عمومی قیمت‌ها می‌دانستند و معتقد بودند این افزایش در کالاها خوراکی با شیب تند تخلیه خواهد شد. این در حالی است که برخی دیگر نظری مخالف دارند. این عده معتقدند رشد قیمت‌ها از مسیر زنجیره تأمین و وابستگی گروه‌های خوراکی و غیر خوراکی از لحاظ قیمتی به یکدیگر مانع از افت زود هنگام تورم در کشورها خواهد شد. گذشته از آن، رویکرد دولت برای حذف ارز 4200 از کالاهای مشمول به نیت رشد وضعیت رفاه در طبقات پایین‌تر جامعه بود. رشد 80% قیمت خوراکی ها در کل کشور پس از ثبت تورم بالا در خرداد ماه، تورم نقطه ای تیر ماه به 54% رسیده که بالاترین سطح را در بازه 26 سال اخیر داشته است. این در صورتی است که در همین چند روز اخیر برای اجرای مراسم اربعین 25 میلیون آب آشامیدنی و 2000 تن مرغ و گوشت برای راهپیمایان اربعین توزیع شد. بدیهی است که با اتخاذ تصمیمات درست از سوی سران اصلی حکومت می توان حداقل برای 2 سال یا 3 سال برای مراسم اربعین داخل مساجد مراسم دعا و عزاداری را برگزار کنند که این هزینه برای رفاه اقتصاد و معیشتی مردم برنامه‌ریزی شود، حقوق کارگرها و معوقه ها پرداخت شود، بازنشسته ها را تسکین دهند که فرد فرد آنها سالها برای ایران و جامعه ایران با هر سمت و پستی خدمت کردند و در دوران سالخوردگی برای امرار معاش ماهیانه هاشون دغدغه هایی به وجود آمده که حتی با وجود سالخوردگی برای تلقاییشون به خیابان ها آمدن و حق خواهی های خودشان را فریاد می زنن. اینها با واقعه بزرگ و پردردی برای یک جامعه مثل ایران است که بهره‌وری از حق حیات و شرافت انسانی در زندگی زنجیر خورده به خودخواهی های یک سیاست تعمدی و لجوجانه با یک ملت که در رأس حکومت این تصمیم ها گرفته می شود. یقینا خود آقای خامنه ای آگاهی کامل به این اوضاع فجیع اقتصادی دارد و با این وجود با کمک از سیاست های دسته های اجرایی دست راست خود آقای رئیسی مسیر نابودی منابع انسانی و اقتصادی و زیرساختی ایران بیشتر از پیش هموار کردند و باعث مهاجرت های ناخواسته و حتی تبعید از کشور شدند که بیشتر این موارد به تبعیض در پیروان ادیان دیگر دیده می شود. در همین میان اشاره ای به رفتار حکومت با بهائیان می کنیم. از آغاز انقلاب اسلامی چندین مورد تخریب گورستان های بهائیان در آوردن اجساد مردگانشان در شهرهای مختلف دیده شده و همچنین حمله به خانه های بهائیان، شعار نویسی بر دیوارهای شهر علیه آنها و آزار اذیتشان و تحریر کودکان بهایی در مدارس و معابر به دلیل باورهای دینی و والدینشان. جمهوری اسلامی همچنین به طور نظاممند اموال و دارایی های شرکت های متعلق به بهاییان را مصادره کرد. کارمندان و دانشجویان استادان بهایی را اخراج کرد. کارمندان بهایی بازنشسته را محروم از دریافت حقوق بازنشستگی کرد و محفل های محلی و ملی بهاییان را از هم پاشان. از آنجا که جمهوری اسلامی مراسم ازدواج بهائیان را نامشروع و غیرقانونی می‌دانند، دفاتری که ازدواج بهائیان را ثبت کرده بودند متهم به رواج فحشا شدند.
مجلس شورای اسلامی پدران و مادران بهایی را از آموزش بهاییت به فرزندانشان منع کرده است. مدارس از ثبت نام کودکان بهایی امتناع می کردند و به بهاییان کارت سهمیه مواد غذایی نمی دادند. تا امروز جلوی تحصیل دانشگاهی جوانان بهایی را می گیرند. در سالهای اخیر رسانه‌های خارج از کشور و سازمان‌های حقوق بشر اسنادی را منتشر کردند که نشان می‌دهد تبعیض و آزار گسترده علیه بهائیان در ایران از همان آغاز روی کار آمدن جمهوری اسلامی توسط بالاترین نهادهای حکومتی چون شورای عالی انقلاب فرهنگی و رهبری و با تایید روحانیون قدرتمند برنامه‌ریزی شده است. در کانون این برنامه‌ریزی مسدود کردن راه ترقی و توسعه بهائیان قرار دارد. توجه بین‌المللی به سرکوب بهائیان و فعالیت‌های سازمان‌های حقوق بشری و حقوق مدنی بین‌المللی باعث شده که در برهه‌هایی از زمان خشونت علیه بهائیان کاهش یابد. با این حال هنوز هم قوانین ایران حقی برای بهائیان قائل نیست و آنان را از حقوق شهروندی چون تحصیل، استخدام در اداره محروم کرده است. حکومت ایران مذهب شیعه را مذهب رسمی کشور اعلام کرده و برخورداری از حقوق مدنی و شهروندی را نیز وابسته به تعلق به این مذهب یا سه دین ابراهیمی کرده است و از آنها در قانون اسلام اساسی نام برده است. این در حالی است که حقوق شهروندی به همه مردم یک کشور بدون توجه به دین و مذهب آنان تعلق می‌گیرد. تصمیمات گرفته شده در حکومت که تبعیض در آن عیان است و باعث صدمه زدن به سایر ادیان مانند بهائیان، یهودیان، مسیحیان، زرتشتیان و سنیان خواهد شد که در ایجاد منابع آموزشی، کاری، امنیت اجتماعی در این افراد که پیروان سایر ادیان هستند بازداری می کنند و این مهم باعث از بین رفتن نسبی وحدت در بین مردم یک کشور به خصوص بین شیعیان و سایر ادیان خواهد شد و ایجاد صدمه زیاد و دشمنی بیشتر بین مردم کشور می شود. عدم صلح و برادری در بستر جامعه می شود. ممنونم که وقت به من دادید. اگر سوالی هست هستم در خدمت. بله ممنون از شما، هسته نباشید. میگم خدمت شما بابت این تفسیرتون بسیار عالی. عزیزان اگه نقطه نظر پیشنهادی در این باره دارن، بله جناب ناصری عزیز میشنویم شما رو، بفرمایید. ممنونم جناب آقای لطفی. خواستم فقط تشکر بکنم از آقای یزدانی بابت سخنرانی بسیار خوبشون. یه نکته هم البته همه این نکات رو گفتن آقای یزدانی، یه نکته من میخواستم بگم فقط در رابطه با حق نابرابری صحبت کردن دیگه. حق نابرابری که متاسفانه توی کشورمون از همون کودکی ما داریم میبینیم این نابرابری داره اتفاق میفته. ببینید آموزش در واقع میشه گفت که پایه و اساس هر جامعه است. یعنی هر جامعه‌ای بخواد که پیشرفت بکنه باید آموزشش پیشرفت بکنه. تا موقعی که آموزش نداشته باشن اون جامعه هیچ وقت پیشرفت نمیکنه. و ما داریم میبینیم این تبعیض‌ها، این نابرابری‌ها از همون کودکی، از همون سنین پایین داره اتفاق میفته. مناطقی هستن توی کشورمون متاسفانه که دانش آموزان نمیتونن اصلا آموزش ببینن، مدرسه ای اصلا وجود نداره، معلمی اصلا وجود نداره و متاسفانه کم هم نیست توی کشور. توی سیستان بلوچستان داریم میبینیم، توی خوزستان داریم میبینیم، تو اکثر مناطق مرزیمون و حاشیه شهرها، یعنی حتی شهرهای مرکزیمون تو حاشیه شهرها این مشکلات وجود داره. میبینیم حتی هیچ مدرسه‌ای وجود نداره که بچه ها بخوان برن درس بخونن و باید فاصله های خیلی زیادی رو برن تا به یه مدرسه برسن. و خب خیلی از خانواده ها به خاطر مشکلاتی که ممکنه پیش بیاد براشون صرف نظر میکنن از آموزش و بچه‌شون حتی نمیفرستن برای تحصیل. خواستم فقط همین نکته رو بگم که متاسفانه توی کشورمون این داره بیداد میکنه و روز به روزم داره بیشتر میشه و واقعا هیچ راه حلی براش ندارم و اصلا قرار نیست مثل اینکه اتفاقی بیفته. مرسی از شما، من مایکو رها میکنم آقای لطفی. بسیار عالی، ممنون از شما و نقطه نظرتون. عزیزان اگر
عزیز دیگه نقطه نظری دارند با هم میشنویم. دقیقا همینطور است که فرمودید. متاسفانه هر چیزی در جامعه اگر فرهنگ سازی نشه و فرهنگ درستی براش تعریف نشه و آموزش درستی داده نشه، در انتها نتیجه درستی از اون جامعه در نمیاد. چیزی که ما امروز داریم میبینیم، داشتن آموزش درست برای آموزش بیسیک و پایه و درست تا به انتها برای قشر بسیار محدود در جامعه کاملا در دسترس به خاطر وضعیت مالی، ولی برای اکثریت جامعه این براشون مقدور نیست، قابل دسترس نیست و برای دستیابی به اون شاید کارهای بیشماری بخوان انجام بدن، کارهای زیاده بخوان انجام بدن برای اینکه برسن به اون اهدافشون، ولی باز براشون مقدر نمیشه و این باعث میشه که جامعه خود به خود به سمت اتفاقاتی بیفته که داریم میبینیم چه سمت و سوی کشیده شده. بله، میپردازیم به سخنرانامون. سرکار خانم سمانه بیرجندی با موضوع بهائیان و تحصیل. خانم بیرجندی، ما در خدمت شما هستیم، بفرمایید. درود عرض میکنم خدمت همه همکاران عزیز و وقت هم میگی بخیر باشه. خب من در ابتدا یک تاریخچه ای از محرومیت بهایان ایران از آموزش عالی میگم، در واقع از پس از انقلاب تا به الان. در واقع پس از انقلاب اسلامی ایران در کنار انواع محرومیت ها و فشاری که بر جامعه بهایان بود، محرومیت از تحصیلات عالی و فشار بر دانشگاهیان بهایی مقارن با انقلاب فرهنگی در سال 1359 بود که آغاز شد. این محرومیت شامل اخراج کارمندان و استادانی بود که پیرو آیین بهایی بودند و همچنین اخراج کلیه دانشجویان بهایی و جلوگیری از ورودشون به دانشگاه در سالهای بعد بود. پیش از انقلاب تعدادی از استادان و استادیاران و حتی بخشی از کارمندان دانشگاه‌های ایران رو پیروان آیین بهایی تشکیل می‌دادند که من یه چند تایی رو اسمش رو میگم و اینکه چه اتفاقی حتی براشون افتاده رو. کسانی مثل دکتر محمد باقر هوشیار و دکتر جمال الدین مستقیمی که پدر آناتومی ایران بودند، دکتر علی مراد داوودی که رو بوده شد، پروفسور منوچهر حکیم که ترور شد، دکتر شاپور راسخ و مهندس هوشنگ سیهون و دکتر خسرو مهندسی که اعدام شدند، خانم ژینوس محمودی که اعدام شد و دکتر فرامرز سمندری هم همینطور اعدام شدن. اما سایرین مثل دکتر مهری راسخ، دکتر محمد افنان و حتی دکتر فرنگ هلاکویی و سایر استادان دیگه دانشگاه که حالا اخراج شدن و خوشبختانه حالا زنده هستن، اگر حالا در سایر نقاط دنیا باشن ولی هستن هنوز. از سال 58 تا شروع انقلاب فرهنگی که همون سال 59 بود، به تدریج کلی استادایی که هنوز مشغول خدمت بودن هم با حکم اخراج از دانشگاه مواجه شدن و علارغم پیگیری اونا در سطوح ملی و بین المللی، تغییری تو وضعیت اونا رخ نداد. و اینطور که همه میدونیم چیزی بالای حدود 30 سال بیشتر هستش، چون یه تایمی در واقع این اتفاق افتاد که حتما براتون میگم اینجا، هیچ شهروند بهایی در واقع نتونست وارد دانشگاه بشه یا حتی توی این مدت بعد از انقلاب فرهنگی کسی توی دانشگاه از جامعه بهاییت استخدام هم نشده. از سال 58 تا سال 62 مرحله اول اخراج دانشجویان و محرومیت جوانان بهایی بود که تو تابستون سال 58 اولین کنکور سراسری بعد از انقلاب بود که هنوز بهایی مجاز به تحصیل بودن. بعد صدها دانش آموزم با این آیین بهایی پس از موفقیت در کنکور به دانشگاه راه یافتن. همچنین صدها دانشجوی بهایی دیگه که قبل انقلاب وارد دانشگاه شده بودن هم داشتن ادامه تحصیل میدادن. سال 59 که دانشگاه ایران به مدت 3 سال به مناسبت انقلاب فرهنگی تعطیل بود و بعد از بازگشایی دانشگاه، یعنی در سال 61 این بازگشایی انجام شد، اما دقیقا زمان ثبت نام مجدد دانشگاه ها در تیر ماه سال 62 بود. اون موقع بود که دانشجوی بهایی دانشگاه ها
اسم خودشون رو در فهرست محرومین از تحصیل روی تابلوهای اعلانات دیدن. تعداد اون افرادی که در اون زمان محروم شده بودن از تحصیل چیزی حدود 700 نفر بوده که همه بر اساس مندرجات فرم اخراج که بهشون ارائه شده بود نوشته شده بود صرفا ماده اول بند د، یعنی اقرار به بهایی بودن، این دلیلشون بوده. بعد دوباره مرحله دوم سال 62 تا سال 67 بود که توی این 5 سال علارغم پیگیری‌هایی که دانشجویان و مراجع گوناگون قانونی و انعکاس وضعیت اونها در رسانه‌ها و مجامع بین‌المللی، با وجودی که تعداد بسیاری از دانشجویانی که به اتهام گرایش‌های سیاسی اخراج شده بودند به تدریج به دانشگاه بازگشتند، اما هیچ کدوم از دانشجویان بهایی امکان بازگشت به دانشگاه رو نیافتند، چون که شرط این بازگشت اعلام عدم اعتقاد به آیین بهایی عنوان شده بود. خب این در حالیه که در اکثر ادیان اساساً کتمان عقیده مجاز نیستش. اما از سال 67 دوباره تا سال 83، یعنی تقریباً یه 15 سال بعد، همچنانش تغییر در وضعیت دانشجویان اخراجی و ده ها هزار جوان بهایی که هر سال حالا به سن تحصیلات عالی می رسیدن و خودشون رو محروم پیدا می کردن حاصل نشد و در واقع کم کم نسلی از ایرانیان محروم از تحصیل در پشت درهای دانشگاه ایران شکل گرفت و این در حالی بود که در تمام این سالها ظرفیت دانشگاهی کشور با رشد فزاینده مواجه بود و بر اساس گزارش‌های رسمی در اون زمان دانشجویانی از 70 کشور با مذاهب و ملیت‌های گوناگون داشتن در کشور در دانشگاه ایران تحصیل می‌کردند. مرحله چهارم سال 83 تا سال 88 بود، یعنی در سال 83 اومدن پرسش مذهب داوطلب رو تو فرم ثبت نام حذف کردن که البته این فقط در ثبت نام کنکور سراسری بود، دانشگاه آزاد نبود. از این طریق شهروندان بهایی تونستن چیزی حدود 1000 نفر که حتی بدون آمادگی کافی هم بودن توی کنکور اون سال شرکت کنن. اما صرف نظر از پله اول، سایر پله‌ها که هر سال تا همین الان هم باهاش مواجه هستیم، مانع‌های جدیدی وجود داشته. حالا به عناوین مختلف، مثلا یا کارنامه‌شون رو بهشون ارائه نمی‌دادن، مثلا می‌گفتن نقص پرونده است، یا قبولیشون رو اعلام نمی‌کردن، یا حظ داوطلبایی داشتن حتی با رتبه‌ای یک یا دو رقمی، یا قبولی گزینشی حالا یه چند نفر معدود بودن از مثلا بین صدها نفر، و یا مردود اعلامشون می‌کردن بی دلیل، و همگی مانع‌هایی بود که این شهروندان باهاش روبرو بودن. فقط در سال 1385 بود که حدود 200 نفر از اونا که در دانشگاه پذیرفته شده بودن، که حالا بسیاری از اونا طی روند دائم در حال اخراج از دانشگاه بودن و در این میون هم دانشجویان بهایی بودن که یک بار مثلا سال 62 ثبت نام کرده بودن یا شرکت کرده بودن، بار دیگه باز زمان حاضر که مثلا یعنی همون زمان سال 83 که مثلا حذف شده بود دوباره اقدام کردن مثلا برای احقاق حق خودشون، دوباره تو کنکور ثبت نام کردن. اما شرکت در کنکور و عدم راهیابی به دانشگاه به دلایلی مثل غیر از صلاحیت علمی و یا اخراج بعد از قبولی به دلیل اعتقاد مذهبی، اینم مجموعه وضعیت جدید و ناامنی بود که به وجود اومده بود و اون دسته از جوانان و شهروندان ایرانی که پیرو آیین بهایی بودن رو این رو سالها تجربه کردن. حالا اگه بخوایم هم در نظر بگیریم، اگه برای هر سال محرومیت از تحصیل هر فرد یه واحدی رو به عنوان نفر در سال در نظر بگیریم، خب میتونیم بگیم تا الان ده ها هزار ایرانی بهایی که خب خودش یه نسل کامل رو تشکیل میده یا صدها هزار نفر از تحصیل محروم بودن، که در واقع خب ایران با پدیده محرومیت بهایان از تحصیل
تحصیلات عالیه شاهد نمونه کاملی از نسل‌کشی تمام عیار فرهنگی بودیم. اما طبق ماده، اما اینو بگم که جمهوری اسلامی ایران در حالی شهروندان بهائی رو از حق تحصیل محروم میکرد که خودش یکی از امضا کننده های اعلامیه جهانی حقوق بشر و ملحق شدگان به میثاق بین المللی حقوق اقتصادی اجتماعی و فرهنگی، ماده 26 اعلامیه جهانی حقوق بشر و ماده 19 میثاق که از حق امکان دسترسی عموم به آموزش عالی میگه و کنوانسیون رفع تبعیض در امر آموزش که خب الحاق ایران به اون به تصویب مجلس هم رسیده و در واقع با هر گونه تبعیضی در این باره منع بشه که نمیشه. و طبق ماده 1 کنوانسیون هم اصطلاح تبعیض که شامل هر گونه تمایز، محرومیت، محدودیت یا اولویتی که بر اساس نژاد، رنگ، جنسیت، زبان، مذهب، عقیده سیاسی یا هر عقیده دیگه، خواستگاه اجتماعی یا ملی و وضعیت اقتصادی یا شرایط تولد به وجود میاد و هدف یا پیامد اون تخریب یا تضعیف برخورد یکسان آموزشی به ویژه محروم کردن فرد یا گروهی از افراد از هر نوع یا هر سطح آموزش و محدود کردن فرد یا گروهی از افراد به استفاده از کیفیت آموزشی پایین تره. اما از اون سال تا سال گذشته داوطلبان بهایی اومدن با یعنی این چیز رو گذاشته بودن که داوطلبان بهایی با انتخاب درس معارف اسلامی موفق به اخذ کارت ورود و شرکت تو جلسه امتحان کنکور می شدن. اما خب تو این سالها حکومت با حالا با هر ترفندی بازم مانع ثبت نام خیلی از این داوطلبان و در دانشگاه ها شده و باز هم اونا رو از تحصیلات محروم کرده. شاید بتونیم بگیم این نشون دهنده یک نوع نظارت مثلا دستگاه امنیتی بر متقاضیان دانشگاه باشه. و حالا روشی هم که از سال 83 حالا تا به اکنون برای محروم کردن شهروندان بهائی از حق تحصیل در ایران به کار برده بوده که اینکه هنگام اعلام نتایج کنکور داوطلبان بهائی توی سایت سازمان سنجش با گزینه نامفهوم نقض پرونده مواجه می شدن. خب وقتی این موضوع پیگیری می کردن در صورتی که بهشون توهین نشده باشه و تهدید به بازداشت یا حالا عدم پاسخگویی مسئولان مواجه نشده باشن به اونا اعلام می کنن که بهائیان حق تحصیل ندارن، که خب اینم بر اساس مصوبه ششم اسفند سال 59 شورای عالی انقلاب فرهنگیه که حالا اجازه دادن به جامعه بهائیت که بتونن تحصیلات عالی داشته باشن. نکته قابل توجه تعارض مصوبه شورای عالی انقلاب فرهنگی با قانون اساسی جمهوری اسلامیه که طبق اصل سوم قانون اساسی دولت موظف همه امکانات خود را در جهت آموزش و پرورش رایگان برای همه در تمام سطوح و تسهیل و تعمیم آموزش عالی به کار ببره. و همینطور توی اصل 30 قانون اساسی دوباره اینجا دولت ملزم شده تا وسایل آموزش و پرورش رایگان رو برای همه ملت تا پایان دوره متوسطه فراهم کنه و وسایل تحصیلات عالیه رو تا سرحد خودکفایی کشور به طور رایگان گسترش بده. خب این تعارض در واقع آشکار میشه که اصل 14، 19 و 20 قانون اساسی رو بخونیم که طبق این اصول همه مردم ایران از حقوق مساوی برخوردارن و حقوق انسانی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی تمام ایرانیان حالا اعم از مسلمان یا غیر مسلمان باید رعایت بشه. اما در نتایج کنکور سراسری سال 1400 داوطلبان با یه گزینه به عنوان مردود صلاحیت عمومی روبرو شدن. این گزینه به این معنا بود که داوطلبان پیرو به آیین بهایی به دلیل بهایی بودن حائز یکی از شروط عمومی کنکور سال 1400 نیستن و از تحصیل در دانشگاه و مؤسسات آموزش در ایران محرومن. و اون در واقع چیزی که گذاشته بودن، این عبارتی که گذاشته بودن یعنی مردود صلاحیت عمومی، در واقع همون مطلبی هست که گذاشته شده که باید کسانی که شرکت میکنن تابع دین اسلام حالا یا اون ادیانی که جمهوری اسلامی اون رو معتبر شناخته.
در این میان هم کارشناسان خب حقوقی بشر در حقوق بشر در سازمان ملل هم بیکار نشستن، در واقع اومدن یه بیانیه‌ای رو از در مورد مقامات ایران به آزار و اذیتی که به بهایی‌ها داشتن و سایر حالا پیروان ادیان رو یک بیانیه نوشتن، حالا و اونجا ضمن ابراز نگرانی از افزایش دستگیری‌های خودسرانه حالا در مواقع ناپدیدسازی قهری اعضای جامعه بهایی یا تخریب و یا مصادره اموال اونها در قسمتی از بیانیه‌شون نوشتن که این اقدامات بخشی از یک سیاست گسترده‌تر برای سرکوب پیروان ادیان هست و جامعه بین‌المللی نمیتونه در حالی که مقامات ایران برای سرکوب این افراد از اتهامات گسترده و مبهم امنیت ملی و جاسوسی استفاده میکنه یا اونها رو از خانه‌هاشون بیرون میکنه، که حالا این بیانیه یکم طولانی هست، من برای اینکه حالا وقتمون کم هست کامل نمیخونم، اما یکی از نظریه‌هایی که من حالا خیلی دنبال کردم ببینم نظریه‌ها چطور هست راجع به این قضیه که چه دلیلی میتونه باشه برای این مسئله، متاسفانه بیشتر صحبت‌هایی که من شنیدم همه به اتفاق این بود که هیچ دلیل موجه و یا حقوقی برای این کاری که جمهوری اسلامی انجام میده وجود نداره و فقط شاید میشه یک منطق توتالیته و یا ایدئولوژیک باشه که حکومت جمهوری ازش استفاده میکنه و یا زمانی که سرکوب هاشون یا اگر دقت کرده باشین یه تایمی کاری به صورت ندارن، خیلی شدت نداره، اما یه تایمی خیلی سرکوب ها شدت پیدا میکنه و دقیقا حالا نظریه هایی بر اساس بود که زمانی که حالا یک سری اختلافات یه اتفاقاتی بین ایران و اسرائیل پیش میاد، خب به خاطر اینکه بیت العدل در اسرائیل قرار گرفته از این طرف هم جمهوری اسلامی میاد و این فشار رو در مقابل حالا یک سری کارهایی که اسرائیل انجام میده رو میاره روی جامعه بهایی بیشتر میکنه اون شدت سرکوب هاشو. اما یه موضوع خیلی دوست داشتم که حتما اینو برای شما بگم در انتهای سخنرانی و این بود که بعد از اینکه تمامی حالا اساتید دانشگاه و حالا یک سری از دانشجویانی که در مرحله حالا پایانی یا هر چیزی یا و اواسط دوره تحصیلشون بودن اخراج شدن از دانشگاه و به خاطر اون اتفاقی که افتاده بود و خیلی منزوی شده بودن، اما جامعه بهایی خیلی من این رو دوست داشتم وقتی خوندم و شنیدم راجبش که با اتحاد با همدیگه یک مؤسسه آموزش عالی بهایی تشکیل دادن و به این صورت بود که بدون هیچ چشم داشتی، یعنی واقعا همون کسایی که حالا استادان دانشگاه بودن و علمشو داشتن بدون هیچ چشم داشتی به صورت زیرزمینی در واقع میتونیم بگیم این رو میومدن حداقل به اون قشر جوانایی که به سن تحصیل عالی رسیده بودن، چون سن 18 سال به حال تو 22 سال سنی هستش که اکثرا جوانها برای تحصیلات عالیه میخوان رشد داشته باشن و شرکت کنن برای دانشگاه، اومدن این به صورت زیرزمینی و خانگی در واقع آموزش دادن به جوانها و بعد از گذشت یه مدتی و البته که بگم بسیار از طرف جمهوری اسلامی آزار دیدن و هجوم و یورش به این اماکن یا حتی این مؤسسه برده شد از طرف حکومت جمهوری اسلامی و دستگیری و حبس هایی هم اتفاق افتاد، حتی تجهیزات آموزشی اونا ضبط شد، اما دست از اون استقامت سازندشون بر نداشتن و ادامه دادن تا اینکه حالا حتی در این مسئله خانم شیرین عبادی هم خیلی کمک کردن تو این قضیه که تونستن با جوامع بین‌المللی و بسیاری از دانشگاه‌ها در کشورهای مختلف حالا صحبت مکاتبه و خیلی اتفاقات دیگه افتادن و این مسئله رو عنوان کردن و این اتفاق افتاد که الان این مؤسسه در داخل و حالا خارج از کشور در 38 رشته در مقاطع کاردانی، کارشناسی و کارشناسی ارشد برای دانشجویان آماده است و بیش از 80 دانشگاه در سراسر دنیا مدرک دانشگاه علمی آزادی بهایی رو قبول داره و فارغ التحصیلان در اون در مقاطع کارشناسی ارشد یا دکترا هم میتونن پذیرش بگیرن و من فکر میکنم که حداقل این
یه پاسخ صلح‌آمیز و عاری از خشونت به ظلم و ستمی بود که جمهوری اسلامی به جامعه بهائیت کرده بود. ممنون از همه شما دوستان که تا این لحظه سخنرانی منو گوش کردین. اگر که سوالی باشه من در خدمتتون هستم. بله بسیار عالی ساکا خانم بیژندی بابت سخنرانی کامل و جامعتون، خسته نباشید. من یه چند تا نکته رو یادداشت کردم. یکی این که خب بحث حذف اونها، حذف اساتید و دانشجوها از دانشگاه ها تحت عنوان پاکسازی تو اون دوره زمانی مطرح شده، اسمش گذاشتن پاکسازی، از بابت این که خب طبق نظر خود علی خامنه‌ای نوشته‌ای داره، یه گفته نوشته‌ای از سخنانشون است، من از روش میخونم دقیقاً، تا همه پیروان فرقه گمراه بهائیت محکوم به نجاست هستند و در صورت تماس با آنها با چیزی مراعات مسائل طهارت در رابطه با آنها نسبت به اموری که مشروط به طهارت است واجب است. خب این نشون میده که متاسفانه رهبر یک جامعه که به عنوان ولی فقیه و به قولی میشه گفتش که بزرگ یه جامعه است، این دیدگاه رو وقتی نسبت به یک سری انسان با هر دیدگاه و فرقه رو فرق میکنه داره میان و این اتفاقات میفته که از دانشگاه ها اخراجشون میکنن و تحت عنوان پاکسازی به خاطر اینکه اونها رو نجس میدونن. من یادم بچه که بودیم یه سری مادر بزرگمون میگفت این مغازه سر کوچه رو مثلا نرو ازش خرید، نگم چرا اکثرشون پارچه فروشی داشتن، خاطرم هست. اونا اینا بهایی هن، نجسن، اینا نباید ازشون چیزی بخریم. خب اینا رو خیلی ما دیدیم و شنیدیم. یا مثلا آقای موسوی بوجنوردی نظرش میگه هیچ وقت ما نمیتونیم بگیم بهاییان حق تحصیل دارن، اونا اصلا حق شهروندی ندارن. خب اینها همه برمیگرده به دیدگاه و عقیدتی متاسفانه روحانیون جامعه ما که تأثیر مستقیم دارن تو بحث قانون و قانونگذاری و نتیجهش رو داریم میبینیم. مخصوصا امسال فکر میکنم بالغ بر بیش از 60 نفر از کسایی که ثبت نام کرده بودن و قبول شده بودن با رتبه های خوب، بعضی از این دانشجوها، اون دانش آموزانی که پذیرش شده بودن در دانشگاه سراسری، همشون به نوعی ممنوع شدن از ثبت نام مجدد در دانشگاه و ادامه تحصیل دادن. هست واقعا متاسفانه این مسائل هست و هیچ کاریش هم نمیشه کرد. عزیزان اگه نقطه نظری پیشنهادی در این مورد صحبتی دارند، بله آقای شایگان در خدمت شما هستیم، بفهمید. درود و وقت بخیر خدمت همه همکاران. خیلی ممنونم که وقت اختیار من گذاشتید. از خانم بیژندی ممنونم بابت این سخنرانی خوبشون. من دو نکته را می‌خواستم من اضافه کنم به شکلی که نهم شهریور به عنوان روز جهانی ناپدیدسازی قهری اعلام شده که جا داره که یادی کنیم از نه شهروند بهایی که تو سال 59 فکر می‌کنم ناپدیدسازی شدن و تا امروز هم هیچ خبری ازشون نیست، چه اطلاعی از سرنوشتشون نیست. اون رو میخواستم عرض کنم. موضوع دوم در مورد تحصیل بهایان بود، یعنی هست و تحصیلشون، که باز جا داره که از مونا محمود نژاد بهایی، شهروند بهایی که تو 17 سالگی به جرم تدریس درس به بچه های بهایی گرفتنش و اعدامش کردن. فقط خواستم این دو نکته هم من اضافه کنم به سخنرانی خیلی خوب خانم بیژندی. ممنونم که وقت در اختیار من گذاشتید. بله ممنون از نکات ریزی که عنوان کردید جناب شایگان. عزیزان اگر مطابق نقطه نظر پیشنهادی هست که در خدمتتون هستیم، اگر نه که بریم به سراغ آقای یگانه و سخنرانی ایشون با موضوع ادیان و مذاهب در خصوص فرقه مندائیان. ایشون میخوان مطالبی رو عنوان کنن. در خدمتتون هستیم جناب یگانه، مایک در اختیار شماست. ممنون از شما، درود عرض می‌کنم خدمت شما و همه همکاران عزیز. مطالبی رو جمع‌آوری کردم در خصوص در واقع معرفی جامعه مندائی.
مندایان که در ابتدا در اورشلیم ساکن بودند، حدود 2000 سال قبل به دلیل آزار اذیتایی که از سوی ساکنین اورشلیم می‌شدند به سمت شرق مهاجرت کردند و در کنار رود دجله و فرات اقامت گزیدند. بر پایه کتب دینی مندایی ایشان اصالتاً ساکنین ماوراءالنهرین بودند و جزو اولین آریایی‌هایی بودند که بعدها به نقاط مختلف دنیا کوچ کردند. یکی از اولین شهرهایی که در آن ساکن بودند شهر حران واقع در ترکیه امروز بود و به مرور زمان در کنار رود دجله و به سمت جنوب حرکت کرده و در قسمت‌های خوزستان و دیگر شهرهای نزدیک به رود کارون در جنوب غربی ایران اقامت گرفتند. مندایان بعد از یهودیان قدیمی‌ترین اقوام دینی هستند که به سمت ایران آمدند و در ایران ساکن شدند. برخی منابع تاریخی بیان می‌کنند که مندایان در زمان بلاش اول پادشاهی اشکانی و در میان سالهای 51 تا 81 میلادی از سمت اورشلیم به سمت ایران آمدند. باستانشناسان همینطور سکه هایی را که متعلق به قرن دوم میلادی است را از ناحیه دشت میشان و خوزستان یافتند که نوشته ها و خط الفبای مندایان بر روی آنها نقش بسته بودند. مندایان در ایران در قالب گروه های قومی متفاوت بودند که در طول زمان تعداد این گروه های قومی کاهش یافته. برخی از قبایل مندایی در گذشته ایام عبارت بودند از قبایل زهرونی، خمیسی، چهیلی، مندوی، سبتی، عبادی، داراجی و جیزان و مندایان در طول تاریخ ایران همواره گروهی آرام و بدون فعالیت سیاسی بودند. محافظه‌کاریشان عمدتا سبب شده است که به ایشان آسیب اجتماعی جدی وارد نشود. تنها در دوران امیرکبیر بود که به دلیل آشوب‌هایی که در شهر شوشتر واقع شد به بیش از 80% ایشان به اجبار در واقع به اسلام روی آوردند. مندایان در دوران جنگ ایران و عراق هم به جبهه رفتند و 5 نفر از ایشان در جنگ کشته شدند و میتونم اشاره کنم به نام‌های ایشان، به نام ناجی زهرونی، یاسین زهرونی، نائم بهمنی، امین جیزان و منصور عبادی اهوازی. در خصوص اعتقاداتشون میتونم اشاره کنم به این موضوع که پیروان صابئین یا مندایی معتقدند که کلمه صائبی آرامی است و ریشه‌ای سه حرفی دارد شامل صاد، ب و ی و معنای آن مترادف تعمید یافته است. این کلمه ریشه‌ای نزدیک در زبان عبری دارد که آن هم به معنای مستغرق شدن در آب است. مندایان معتقدند که ایشان پیروان یکی از قدیمی ترین ادیان جهان هستند و مندایان یا صابئین قومی هستند که پیرو یحیای تعمیددهنده هستند. یحیی دقیقاً پیش از مسیح به دنیا آمد و مشهور است که مسیح را در آب غسل تعمید داده. او در نظر مندایان پیامبری از جانب خداوند بود. یحیی در کنار رود اردن مردم را غسل تعمید می‌داده که نمادی بوده از پاک شدن و شایسته شناسایی موعود شدن. یحیی به آمدن موعودی بشارت میداد که در نظر مسیحیان این موعود همان عیسی مسیح است، اما مندایان معتقد نیستند که مسیح همان موعود است و بشاراتی که یحیی برای آمدن موعود و آماده کردن مردم برای چنین ظهوری میکرد سبب مخالفت کانان یهود شد که در واقع آنان را تبدیل به مخالفان یحیی کرد. یحیی همچنین به دلیل اختلاف نظری که برای بر اجرای شریعت یهود با پادشاه داشت به زندان افتاد و در نهایت که کشته شد. ایشان در واقع ریشه آینی خود را به قبلتر از یحیی، یعنی به زمان حضرت نوح هم برمیگردونند و با در نظر گرفتن یحیی تعمید دهنده به 5 پیامبر دیگر نیز باور دارند: آدم، شیتل یا شیس که فرزند آدم هستش، نوح و همسرش نوریسا که در نگاهشان یک خانواده مقدس هستن، سام فرزند نوح و به همراه همسرش نوریسا که سام رو هم جز این خانواده مقدس میدونن. یحیی تعمیددهنده در باور مندایان فرزند فردی نبوده و اون توسط فرشتگان به زمین آورده شده. یحیی آخرین پیامبر مندایان است که به همراه همسرش انهر خانواده مقدس هستن. مندایان همچنین چندین کتاب مقدس دارن. این کتب عمدتاً به زبان آرامی شرقی که زبان اصلی مندایان است نوشته شده. برخی از این کتاب‌ها عبارتند از گنزاربا، آدراشا ادیحیا، گلوستا،
اسفر ملوشا و کتاب انیانی. گنزاربا که مهمترین کتاب مذهبی مندائیان هست، کنزاربا یا کنزربه هم هست، معرفی میشه که به معنای گنج عظیم است که شامل 18 قسمت 62 سرفصل. این کتاب دارای دو قسمت عمده به نامهای کنز یمین و کنز یسار میشود که از یک سو به زندگی در این دنیا و مفاهیمی همچون آفرینش و خلقت میپردازد و از سوی دیگر مسائل غیر مادی همچون روح انسان، دعا و قلمرو روشنایی نور و غیره. مندائیان بر این باور هستند که این کتاب نخستین کلام خداست که پس از خلقت جهان توسط یکی از فرشتگان به انسان رسیده و سینه به سینه حفظ شده تا اینکه در این کتاب مرقوم گشته. آدراشا ادیحیا هم نام کتاب مقدس مندائیان که منصوب به یحیی است. آدراشا ادیحیا یا درش ادیحیا هم میگن که به معنای تعالیم یحیی هستش. آنیانی این کتاب نیز به زبان مندائی باز نوشته شده و در برگیرنده احکام مربوط به دعا و نمازهای روزانه و همچنین نیایش‌های مندائیان هست. قلستا هم به همین صورت در برگیرنده برخی از احکام در زمینه‌های مختلف از جمله احکام مربوط به عقد و ازدواج و سیدراد ماسوتا. این کتاب شامل توضیحاتی درباره قوانین تعمید هستش. سیدراد نشماسا هم یکی دیگه از کتاب‌ها هست. اسفر ملواشا دوباره یکی دیگه از کتاب‌ها هست که این کتاب به زبان مندائی هست و به موضوعات مربوط به نجوم و همچنین تقویم مندائیان مربوط میشه. مندائی بودن به صورت نژادی و خونی هست و افراد امکان ورود به جامعه و آیین مندائی رو ندارن، بنابراین هر گونه تبلیغ و عضوگیری در آیین مندائی در واقع وجود نداره. و در خصوص جمعیت مندائیان در حدود 50-75 هزار نفر در سراسر دنیا تخمین زده می شوند که بیشتر ایشان ابتدا در کشور عراق و سپس ایران هستند. جمعیت تقریبی ایشان در عراق در حدود 1000 نفر برآورد شده که در حدود 3-4 برابر جمعیت مندائیان ایران است. طبق اظهارات مندائیان جمعیت ایشان در ایران در ابتدای انقلاب در حدود 24 هزار نفر برآورد می شده، اما در سالهای اخیر در ایران به حدود 20 هزار نفر رسیده است که بیشترین تراکم را در استان خوزستان دارند. تعداد مندائیان در خوزستان ایران که بیشترین تراکم را در این استان داره در حدود 7-20 هزار نفر برآورد شده و اصولا در مندائیان در شهرهایی مثل اهواز، آبادان، خرمشهر، سربندر، ماشهر، سوسنگرد، بستان، هویزه، دسفول و شوشتر و عده کمتری هم در دیگر شهرهای استان ایران مثل اصفهان، تهران، شیراز، کرج و یزد و غیره در واقع ساکن هستند که امروزه مندائیان در شهرهای این قسمت‌های ایران و عراق همچون بغداد، بصره، خرمشهر و شوشتر زندگی می‌کنند. یکی از علت‌هایی که مندائیان همواره در شهرها و روستاهای نزدیک به آب بودند، امکان برگزاری مراسم تعمید ایشان که در آب روان باید برگزار شود بوده است. در خوزستان ایشان در بین عوام به صبی یا صبحی شناخته می شوند که تعریفی از واژه صابعی است و وزارت امور خارجه آمریکا در سال 2002 مندائیان را به رسمیت شناخت و از این رو در سالهای بعد از 2003 بسیاری از مندائیان از شهروندان ایران، عراق و سوریه به آمریکا جمعیت کوچک از مندائیان در واقع مهاجرت که در آمریکا نیز ساکن هستند. نزدیک 50 خانواده مندائی در ایالت‌های مثل ویرجینیای آمریکا ساکن هستند. مندائیان همچنین به کشورهای نظیر استرالیا، سوئد، دانمارک، پولند هم مهاجرت کردند. از نظر شغلی بیشتر جمعیت مندائیان به میناسازی، طلاکاری، زرگری و نقره‌کاری مشغول هستند. در طی 150 سال گذشته برخی دیگر از مندائیان در حرفه‌ای همچون کشتی سازی، قایق سازی، ماهیگیری و زراعت نیز مشغول بودن. در خصوص زبان مندائیان، ایشان دارای زبان خاص خودشون هستن که به صورتی شفاهی و سینه به سینه به نسل بعد منتقل میشه. زبان مندائی از انشعابات زبان آرامی است. خط مندائیانی ترکیب از خط عبری و مانوی هستش. این زبان همچون دیگر زبانهای سامی از راست به چپ نوشته میشه. حروف الفبای مندائی 22 حرف اصلی و یک حرف ربط تشکیل شده و یک حرف ربط نیست در کنار این حروف در واقع
وجود داره. در باور مندایان هر یک از حروف الفبای مندایی دارای معانی عمیق است که نیروی از زندگی و نور در آن وجود داره. برای مثال ایشان به حرف آ به عنوان کمال و منشأ و همچنین آغاز و پایان هر چیز نگاه میکنند. حرف ه به عنوان چشم خداوند در نظر گرفته میشود. با درخت زندگی است و شاه نشان از خورشید. در باور مندائیان یحیای تعمیددهنده این حروف رو در سن 7 سالگی از فرشته‌ای به نام آنچ آسرا فرا گرفته. تقویم مندائیان، در واقع مندائیان داره تقویم خاص خود هستند. البته این تقویم شباهت‌های بسیاری با تقویم ایلامیان و بابلیان دارد و تفاوت‌های ساختاری آن بسیار جزئی است. این تقویم 3 مبدع متفاوت دارد. اولین و قدیمی‌ترین مبدع مربوط به هبوط آدم از بهشت است که مطابق این تقویم سال 1400 شمسی معادل 445389 مندایی است. مبدع دیگر این تقویم طوفان نوح است. مبدع سوم تقویم مندایان میلاد یحیی تعمیددهنده است که معادل تقویم میلادی است، چون طبق روایات یحیی تعمیددهنده تنها 6 ماه بزرگتر از مسیح است. سال نو مندایی در اواخر تیر ماه 31 تیر تا اوایل مرداد ماه 2 یا 3 مرداد شروع میشه و اولین ماه مندایی دولا یا دلو نام دارد و از این رو بسیاری تقویم مندایی را تقویم دلوی هم مینامند. ماه ایشان 30 روزه است و دارای 12 ماه هستند. 5 روز باقی مانده نزد مندایان معروف به پنجه مقدس است و مندایان در روزهای پنجه مقدس به برگزاری مراسمات مذهبی مبادرت می‌ورزند. مندایان همانند مسیحیان روزهای یک شنبه را روزهای مقدس و تعطیل می‌شمارند و نخستین ماه مندایی همزمان با ماه نیسان رومی که معادل اردیبهشت ماه ما می‌شود نام دارد. مناسبت‌های مذهبی دارند همانند روزهای نحس و مبارک، عید بزرگ دهواربا، عید فور، عید دهو هنینا یا عید کوچک، یوم کیپور، روزه بزرگ برای بخشش گناهان، آشوریه، پنجه نست، عید دهو پرووانایا یا عید پنجه، عید دهو دیمانه، روز نست، مراسم تعمید، که هر کدوم از اینا تعریفای خودشونو داره که خیلی طولانی میشه، از حوصله این جلسه خارجه. و همینطور مراسمی رو دارن که لباس کتان برای مراسماتشون در واقع لباس کتان سفید رنگ است و خانم‌ها آقایان همگی این لباس رو می‌پوشن برای انجام مراسماتشون، که برخی لباس ایشان رو در واقع مشابه لباس عربی، همون دشتاشی عربی می‌دونن که لباسی بلند و سفید رنگ است با همراه عمامه سفید. مندایان در حین مراسم تعمید عصای از جنس درخت زیتون در دست خود می‌گیرن و همچنین انجام مراسم تعمید برای برخی از مندایان ضروریه. زنی که بچه‌ای رو به دنیا آورده 1 ماه پس از تولد باید خودش در آب غسل بده، همینطور بچه نوزاد که 6 ماه 1 سال و 2 ساله دارد باید در آب غسل داده شود، پسر و دختری که می‌خواهد ازدواج کنند باید در آب غسل داده شوند، فردی که دچار گرفتاری می‌شود و مشکلی برای او پیش می‌آید، همینطور افرادی که تابوت را حمل می‌کنند باید پس از حمل تابوت غسل کنند و در جشن‌های دینی مندایان باید خود را غسل دهند. انجام مراسم غسل از طریق فردی روحانی صورت می‌گیرد که باید تا زانو در کنار فردی که می‌خواهد غسل بگیرد در آب ایستاده باشد و آب روان رو در واقع به روی اون بریزد. در حین چنین اعمالی روحانی نام دینی فردی که خواهان انجام غسل است را می‌پرسد و از او می‌خواهد که آیاتی را که اون بیان می‌کند تکرار کند. نماز و نیایش دارند. در روز 3 بار نماز میخونن و قبله خودشون رو به سمت شمال در نظر میگیرن. مندائیان شمال جغرافیایی را نماد میدانن از محل عرش خداوند و عالم نور و روشنایی. نماز ایشان به صورت ایستاده خوانده میشود، رکوع و سجده ندارد. نماز صبح در هنگام روشنایی صبح و در هنگام طلوع آفتاب، نماز ظهر در زمانی 1 ساعت بعد از ظهر و نماز غروب در هنگام غروب آفتاب خوانده میشود. متن نمازهای مندائی در هر کدام از این 3 نماز با یکدیگر متفاوت است، ولی همگی دال بر یکتایی خداوند، شهادت دادن بر حی بودن خداوند، تکبیر گفتن به فرشتگان و غیره است. نمازهای مندائیان دارای قسمت‌های مختلفی است که به هر قسمت بوسه با 3 نقطه گفته می‌شود.
برای خواندن نمازها وضو گرفتن واجبه. این وضو دارای مراحل متوالی و مختلفی است که شامل شستن دستها، صورت، پیشانی، گوشا، زانو، ساق پا و غیره است. و در آیین مندایی همچون دعا و نیایشی وجود دارد که افراد توصیه شده آنها را قبل از خواب و همچنین قبل از سحر بخوانند و اولی اجباری هم نیست. در خصوص ازدواج این عزیزان بگم، مندایان مراسم خاص برای ازدواج دارن که در کتاب قلستا به تفصیل مورد بحث قرار گرفته، اما طلاق رو جایز نمیدونن. یکی از مناسک مربوط به ازدواج در میان ایشان این است که عروس و داماد باید قبل از ازدواج تعمید داده شوند. پس از انجام قسل دختر و پسر به خانه می روند و ازدواج ایشان باید توسط فردی روحانی که نقش عاقد را دارد انجام شود. ازدواج ها رو تنها یک گنزورا می تواند انجام داد که بالاترین رتبه در واقع دینی در مندایی است. عروس و داماد در حین مراسم عروسی آیاتی را تلاوت می کنند که فرد روحانی از ایشان می خواهد. همچنین ایشان باید انگشتری که به ایشان داده می شود را به دست کنند. روحانی همچنین از عروس می‌خواهد که آب و غذایی که فندق، کشمش سیاه و بادام است را بخورد. در این مراسم پدر عروس و داماد هم حضور دارند، از ایشان کسب رضایت می‌شود. مندایان روزه دارند، در واقع مندایان هر سال 34 روز رو روزه می‌گیرند. برخی از این روزها روزه خفیف است، بدان معنا که مندایان تنها از خوردن و نوشیدن برخی از اقلام خوراکی در این روزها خودداری می‌کنند و برخی دیگر روزه سنگین است که به معنای خودداری از خوردن و نوشیدن تمامی اقلام خوراکی در طی روزهای مذکور است و این روزها بر طبق تقویم مندایی برقرار است. و مراسم تدفینشون، در واقع مندایان آداب خاصی برای دفن مردگانشون دارن. این مراسم باید توسط روحانی یا روحانی اعظم صورت بگیرد. مراسم فاتحه خوانی بخشی از مراسم است که برای افرادی که زمان مرگشان فرا رسیده و قبل از قسل دادن ایشان باید انجام شود. وقتی اطرافیان فرد پیر که می دانن او در حال فوت شدن است، از چنین وضعیت مطلع می شوند، باید برخیزند و به او آب بنوشانند و لباس او را در بیارند و لباس رستا که سفید رنگ است به او بپوشانند و همچنین ایشان صورت آن فرد را به سمت شمال قرار می دهد. این اقدامات صورت می گیرد تا زمان جدایی روح از بدن، در واقع روح پاک باشد. هنگامی که فرد فوت می شود، افرادی که او را حمل می کنند که حلال نام دارن فرد فوت‌شده را به روی چوب قرار میدن و دور تا دور ایشان را در نی میپیچن و با بند نخ که از درخت خرما تهیه میشه اون را میبندن و سپس در خاک دفن میکنن. افرادی که در مراسم دفن شرکت میکنن بهتر است که لباسهای سفید بپوشن. در حقیقت مندایان تلاش میکنن که در مراسم و آیین‌هایشان و همینطور در زندگی روزمره خود بیشتر لباسهای به رنگ سفید بپوشن. و مکانهایی که مندایان در آن به نیایش برگزاری میکنند و مراسمشون میپردازند، مندی یا بیت مندا نام دارد که به معنای خرد، عقل و دانش است. این مکانهایی با استفاده از چوب نی و حصیر ساخته میشود. انجام مراسم در مندیها به سمت شمال صورت میگیرد. و فرصت دارم هنوز من، درسته؟ مکانهایی که در واقع عالمین مذهبی، هر فردی که در آیین مندایی بتواند تسلط قابل ملاحظه بر روی متون مندایی بیابد، به تدریج میتواند در رتبه های دینی ترقی کند. این افراد به عنوان عالمان دینی در جامعه مندایی شناخته میشوند و نقش رهبری جامعه را بر عهده در واقع ندارند. تنها افرادی میتوانند در چنین نقشی ظاهر شوند که اصطلاحاً حلالی باشند و به این معنا که هم پدر و هم مادر آنها از خانواده دینی مندایی باشد. انجمن صابئین مندایی در واقع در سال 1349 شمسی توسط شیخ سالم صابوری که عالم مذهبی جامعه مندائیان در آن زمان بود تأسیس کردید. این انجمن که در اهواز است اساساً به امور داخلی و مسائل مندائیان ایران رسیدگی می‌کند. جبار چهیلی آخرین رئیس این انجمن بود که در سال 1393 درگذشت. این انجمن در زمینه‌های نظیر آموزش زبان، آداب و فرهنگ مندایی نیز فعالیت می‌کند و دارای زیرمجموعه‌های مختلفی است که به امور مختلف رسیدگی می‌کند. اما خب در واقع جامعه مندایی هم در جمهوری اسلامی ایران در واقع نقض حقوق بشر کاملا برشون انجام شده، یعنی در واقع الان در حال حاضر به رسمیت شناخته
به زبان به رسمیت شناخته شدن، ولی در واقع الان هیچ عضوی در مجلس عنوان نماینده ندارن، یعنی اجازه این رو ندارن. و در واقع از آن جهت اینجا صحبت شده که در خصوص نقوضی که در واقع اتفاق افتاده برای این جامعه، در واقع در خصوص ثبت احوال، محدودیت دیگری که مندایان دارن در واقع در ثبت نام‌های دینی و مذهبی خودشان یا فرزندانشان هست. ثبت احوال ایران برای بسیار از نام‌های مذهبی ایشان همچون رام، یهانا، شارد، شیتل، هیبل و سیمت را اونا رو به رسمیت نمی‌شناسه. تبعیض در مدارس، در واقع دانش آموزان مندایی مجبور به حضور در کلاس‌های اسلامی و قرآن هستند و از این رو هویت دینی آنان مورد تهدید قرار می‌گیره و دانش آموزان مندایی با احساس تبعیض روبرو می‌شوند. فرم‌های ثبت نام چالش دیگری که پیش روی مندایان است که به دلیل به رسمیت شناخته نشدن در فرم‌های ثبت نام ایشان مجبور به ثبت نام خود با نام ادیان دیگر هستند و از این رو هویت دینی ایشان پنهان شده و مشکلات اقتصادی مندایان همچنین در دیگر اقلیت‌های دینی در ایران از داشتن مشاغلی همچون غذا فروشی و رستوران در واقع محروم هستند. ایشان همچنین از استخدام در مشاغل دولتی مختلف نیز محروم هستند. بسیاری از مندائیان نیز که در فعالیت‌های اقتصادی طلافروشی هستند به صورت مدام با اتهام بی اساس خرید طلاهای دزدی مواجه می‌شوند و مغازه‌هایشان به صورت موقت پلمب می‌شود. معضلات در اجرای مراسم مذهبی که دیگه از این مشکلاتی هست که این عزیزان دارن، یکی از مشکلاتی که مندائیان برای اجرای مراسم خود در رودخانه‌های کارون با مواجه هستند ورود فاضلاب و کاهش حجم ورودی آب به این رودخانه است. این آب برای آشامیدن و کشاورزی مناسب نیست و همچنین معضلات در اجرای مراسم مذهبی که از مشکلاتی که مندائیان برای اجرای مراسم خود در رودخانه کارون با آن مواجه هستند ورود فاضلاب و کاهش حجم ورودی آب به این رودخانه است که اشاره کردم. قبرستان‌های مندائیان نیز از آزار و اذیت در امان نیستند. بسیاری از سنگ قبرهای مندائیان شکسته میشه. همچنین قطعه شهدای مندایی برخلاف سایر قطعه شهدای جنگ ایران عراق مسقف نیست. در سال 2015 قبرستان مندایان سوسنگر مورد تعرض قرار گرفته و بسیاری از قبرها نیز تخریب شدند و همچنین هم در واقع خیلی از این عزیزان الان تحت فشار هستند، مخصوصا در واقع روحانیون این عزیزان و فشارهای اطلاعاتی امنیتی که بر این عزیزان در واقع وارد میشه. این توضیحاتی بود که راجب مندائیان من جمع‌آوری کردم. خیلی بیشتر من خیلی خلاصه کردم و در قالب این تایم کم ارائه کردم خدمت شما. اگه سوالی هست من در خدمتتون هستم. بسیار عالی جناب یگانه، ممنون از توضیحات مفصل شما، استفاده کردیم. من فقط یه نکته کوچیک خدمتتون عرض کنم، این که بابت اینکه فرمودید نماینده مجلس ندارن، خب یه عالمی، حالا اسمش رو متاسفانه در حضور ذهن ندارم، که پیش خامنه ای رفت و درخواست داد به وقت اینکه ما نیاز داریم یه نماینده داشته باشیم در مجلس و چون خامنه ای گفته 15,000 نفر نیستید، کمتر هستید، این امکان برای شما مقدور نیست. حالا تو ظرفیت جمعیت شما به اون حد برسه، ولی خب متاسفانه از لحاظ عقیدتی بین علمای شیعه و سنی بابت پذیرش منائیان همیشه اختلاف بوده و هست، مبنی بر این که خامنه ای علی رغم این که گفته اینها میشه گفت عضوی از به قولی اون اصحاب کتاب هستن، یعنی جزء پیامبران اولوالعزم به قول خودشون حساب میشن، ولی این متاسفانه اختلاف نظری وجود داره و هنوز جایگاه خودشون رو نتونستن مانند مسیحیت، البته که خب همشون به عنوان اقلیت متاسفانه در ایران نام ازشون برده میشه و همیشه مورد نقض هستن. بله خانم سیمین میشنویم شما رو، مایک در اختیار شماست. عرض ادب و احترام دارم، تشکر میکنم از جناب یگانه، بسیار بسیار توضیحات خوب، کامل، جامعی بود. من فقط و یقین دارم که اگر فرصت داشتن قطعا شاید خیلی از موارد دیگر رو هم میتونستم بیان بکنن، من صرفا به جهت این که بخوام یه آگاهی بیشتر، یه اطلاعات بیشتری رو در اختیار دوستان قرار بدم، بعضی از نکاتی رو که ایشون مطرح نکردن و الان من تونتوند یاد داشت کردم رو اگر اجازه بفرمایید من اونا رو بگم خدمت دوستان.
همون جوری که جناب آقای یگانه فرمودند، خب این در واقع زبان اصلیشون برگرفته از زبان آرامی هست و خب ریشه این زبان هم کاملا مشخص هست که چقدر قدمت داره، اما در واقع خود این واژه مندانیان برگرفته از مندا به معنای علم و دانش هست و همون جوری که ایشون گفتن از نظر اعتقادی خداپرست و معتقد به جهان آخرت هستن. ایشون اسم کتب مندانیان رو کاملا درست گفتن، من فقط اسم در واقع که ترجمه اون کتب رو در واقع میگم. کتاب اول مراحل عروج روح انسان، کتاب دوم کتاب تعالیم یحیی، کتاب سوم کتاب تعمید در آب جاری، کتاب چهارم اسامی دینی، کتاب پنجم دعا و نیایش، کتاب ششم احکام دینی و کتاب هفتم کتاب اصلی صائبین هست. همونجور که ایشون فرمودن رهبر دینی منداییان جبار طاووسی یا در واقع جبار چهبیلی در سن 91 سالگی در سال 93 فوت کرد و از اون زمان به بعد پسر ایشون به اسم شیخ صلاح در واقع الان رهبری در واقع قومیت این قوم رو بر عهده داره. معبد و مسجدی که اونها دارن به من که همون مندی هست به معنای عقل و عرفان هست و از نی و حصیر تهیه میشه. در واقع کتاب یک کتابی داره دکتر مسعود فروزنده، ایران سرزمین صلح ادیان، که در اونجا توضیحات خیلی کامل و خوبی رو در مورد مندانیان در واقع توضیح میده. همونجوری که حالا خیلی از موارد رو دوست عزیز گفتن، علاوه بر اون میتونیم این رو بگیم که خب اینا سه بار در روز نماز میخونن، هیچ عضو جدیدی رو نمیپذیرند، یعنی به هیچ عنوان کسی وارد نمیشه اما خروج آزاد هست. روحانیونشون برای شعائر دینیشون هیچ پولی رو دریافت نمی کنن، عید نوروز رو قبول دارن، علاوه بر این عروس و دوماد قبل از اینکه باید محرم بشن حتما علاوه بر تعمید، یکی از قسمت‌های جالب عروسیشون این هست که روحانی سر عروس و دوماد رو سه بار به آهستگی به هم متصل میکنه که در واقع این یه نمادی از وصل روحانی اونهاست. در سال 34 روز روزه میگیرن، برای باقی ماندگان در واقع یه غذای متبرکی هست مثل خیرات درست میکنن که اسمش حریص است، با عدس تهیه میشه و علاوه بر اون رهبرای دینیشون همون جوری که ایشون گفتن گنجور عنوان مرجع دینیشون هست، اما بعد از رتبه گنجور رتبه ترمیده دارن که در آخر هم رتبه اشکندا یا یاور رو دارن. نزدیک به 120 واژه فارسی به ادبیات مندایی وارد شده و نامهای باستانی هم بین اونها بسیار شایع هست. علاوه بر اون میتونم به یه مورد دیگه، این که مردها در این در واقع دین ختنه وجود نداره، تعمید در یگانگی رو دارن، حق ازدواج با سایر ادیان رو ندارن و حروف که مورد استفاده در واقع حروف نوشتاریشون همان حروف ابجد هستش. پیروان همین ادیان همینجوری که گفتن از 2000 سال پیش وارد ایران شدن، در واقع ایران و عراق، اما ایران رو وطن اصلی خودشون میدونن. 75 هزار نفر در سراسر جهان امروز مندانی داریم. 29 اردیبهشت مراسم دخرانی رو داریم که سال روز میلاد یحیای تعمید دهنده است که به عید دهوا ادمانا یا همون عید فرشته معروف هست. و یکی دیگه هم که میتونم بگم این که استاد خمیسی یکی از ورزشکاران خیلی در واقع رتبه بالایی هم داشته تو ایران، توی ورزش‌های رزمی مندانی بوده و ایشون علی‌رغم 25 سال زحمتی که در حوزه ورزش چه اهم از دوره ورزشکاریشون و بعد مربیگریشون داشتن، اما متاسفانه هیچ وقت از طرف دولت حمایت نشدن و در نهایت مجبور به مهاجرت به یکی از کشورهای همسایه شدن. بسیار عالی، ممنون از شما سرکار خانم سیمی بابت توضیحات تکمیلیتون. سرکار خانم بیرجندی، مایک در اختیار شماست، بفرمایید. ممنونم آقای لطفی که این فرصت رو به من دادین. اول تشکر میکنم از آقای یگانه و خسته نباشید میگم بهشون و یه تشکر دیگه هم دارم آقای ناصری. خیلی عالی بود این بحثی که گذاشتیم. من خودم به شخص راجب ادیان دیگه اطلاعاتی ندارم، مخصوصا مندایان نداشتم واقعا و به نظر من خیلی مفید بود. امیدوارم که حالا در جلسات بعدی هم ما این بخش رو برای ادیان دیگه هم داشته باشیم. خواستم تشکر کنم و مرسی.
بله بله ممنون از شما جناب یگانه، بفرمایید. زنده باشید. ممنونم. دقیقاً فرمون درست فرمودم. من به خاطر اینکه خیلی دیگه دیدم تایم کم میارم، کات کردم که به تایم برسه، ولی خب خود من هم یکی از دوستان نزدیک و خانوادگی خودمون مندایی بودن که در واقع طلا فروشی داشتن در بندر ماشر، ولی خب انقدر فشارها به اینا زیاد بود که متاسفانه اینها هم رفتن، یعنی 24 ساعت اینا رو پلم میکردن، میکشوندنشون اطلاعات، تحت فشار بودن و واقعا اینا رو اذیت میکردن و الان خیلی از این عزیزان دیگه واقعا دیگه نیستن. در حال خوزستان تعدادشون خیلی کم شده و اگر آماری هم باشه، من شنیدم که بین شاید 20,000 نفر شاید باشن در حال حاضر در خوزستان و کلن حالا در ایران، و ولی خود جرئت نمی‌کنن آمار در واقع رسمیشون رو اعلام کنن و این اجازه رو هم از طرف دیگه هم بهشون نمیدن. بله خواستم همین رو توضیح بدم خدمتتون. ممنون. بسیار عالی، ممنون از شما. سرکار خانم سیمین بفرمایید. عذرخواهی میکنم، من یه مورد دیگه که یادم رفت و خیلی برای خودم جالب بود، این مسئله بود که زنان و مردان در آیین مندایی کاملا حقوق یکسان دارند و جالب اینه که هر مندایی یک نام شناسنامه ای داره و یک نام دینی که اون نام دینیش بر اساس نام مادرش گرفته میشه، و این در واقع 75,000 نفری هم که به عنوان آمار گفتم افرادی هستن که علاوه بر ایران در کشورهای دیگه هم ساکنن. بسیار عالی، ممنون از شما. جناب ناصری در خدمت شما هستیم. ممنونم جناب آقای لطفی. منم هم خواستم یه تشکر بکنم از جناب آقای یگانه بابت تهیه این مطالب مفید و همینطور مطالب تکمیلی خانم سیمین. و بله متاسفانه مشکلات خیلی زیاده در رابطه با ادیان، کلیه ادیان در واقع، و حالا این صاحب این یا مندایان هم خودی مستثنا نیستن، اونا هم توی خوزستان مشکلات خیلی زیادی دارن. فقط این نکته رو من خواستم بگم که چون معرفی در واقع ادیان کمی طولانی میشه، یه ذره این طولانی آقای یگانه مجبور بوده تون بگه که فقط بتونه مطالبش رو برسونه، همه هم بگه که بازم متعنن نمیشه، واقعا نمیشه همه رو توی یه جلسه گفت، و به نظر من خوبه که اگر که کمی طولانی میشه این مطالب بیاییم بخش بندیش بکنیم، دو بخشش بکنیم، حالا یک بخش این ماه و بخش دیگه شو ماه دیگه، به نظر من این خیلی خوب میشه. و خانم بیژندی هم حتما ما اینو صحبت کردیم و قرار شده از این ماه ما هر ماه رو در رابطه با یک دین یا یک باور و یک عقیده صحبت بکنیم، ماه دیگه هم معلوم شده چیه، ولی خب حالا بعدم توی فراخوان حتما عرض میکنم خدمتتون که در رابطه با چه دینی صحبت میکنم. ممنونم از همگی، واقعا خسته نباشید آقای یگانه، من مایک رو رها میکنم. بسیار عالی، ممنون از توضیحات تکمیلی جناب ناصری. عزیزان اگر نکته دیگه ای نیست در خدمت آقای سنگری باشیم. سنگری عزیز، با موضوع آپارتاید دین سالاری در ایران. جناب سنگری من پوزش میخوام مایک شما رو دوباره بستم، بفرمایید در خدمت شما هست. جناب سنگری عذرخواهی میکنم، قطع بود مجددن. ممنونم. درود خدمت همکاران و حاضرین در جلسه و عزیزانی که به طور آنلاین از طریق یوتیوب با ما همراه هستند. در ابتدا به مقدمه در خصوص تاریخچه و واژه آپارتاید اشاره میکنم. آپارتاید از نظر لغوی یعنی جداسازی و جدا کردن، که در سیاست نیز به همین معنی میباشد. آپارتاید عمدتاً در ارتباط با تبعیض نژادی علیه سیاهان در آفریقای جنوبی و
به شکل دولتی و سیستماتیک و قانونی اجرا میشد و مطرح کردیم. پیامدهای تبعیض علیه سیاهان به جنبش‌های جهانی ضد آپارتاید منجر شد و سرانجام در سال 1990 میلادی پس از سالها مبارزه و انزوای رژیم نژادپرست آفریقای جنوبی، نلسون ماندلا مبارز آزادی خواه از زندان 27 ساله آزاد شد و در کنگره ملی آفریقا به پیروزی انتخاباتی دست یافت. اگرچه آپارتاید در دنیا عمدتاً با بار نژادی آن شناخته شده، اما نظام جمهوری اسلامی آن را بسیار فراتر از نژاد به شکل دولتی، سیستماتیک، قانونی و کاملا مشهور اجرا می کند. در واقع آپارتاید در ایران از عنوان جمهوری اسلامی آغاز می شود. نظامی که نه بشری، نه ایرانی، نه شهروندی، بلکه دینی و اسلامی است. در قوانین و قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران به جداسازی یا آپارتاید صراحتاً تاکید شده و اشاره شده، از جمله جداسازی مسلمان از غیر مسلمان، برای نمونه مسیحی و یهودی و زرتشتی از باهایی و بیدینی، جداسازی مذهب جعفری اثناعشری از دیگر مذاهب اسلامی، جداسازی مسلمان جعفری اثناعشری خودی و غیر خودی، جداسازی مرد از زن و نیز مرد و زن مسلمان از مرد زن غیر مسلمان ایرانی و همچنین جداسازی ایران اسلامی از ایران ملی و میهنی، جداسازی ایران اسلامی از کشورهای اسلامی و جداسازی ایران اسلامی از جهان غیر اسلامی که در واقع یکی از دلایل شکاف عمیق بین حکومت اسلامی و جامعه است و همچنین علل پراکندگی اجتماعی همین جدایی است. مواجهه نهادهای قضایی و امنیتی و حکومتی با اقوام ایرانی و سایر پیروان ادیان متاسفانه به شکلی کاملا آشکار نوعی آپارتاید و خودی و غیر خودی کردن شهروندان است. از میلیون ها شهروند اهل سنت گرفته تا دراویشی که 12 امامی هستند، از شهروندان بهائی گرفته تا منتقدان و مخالفان سیاسی و از کنشگران مدنی پیگیر حقوق صنفی و سندیکایی و قومی گرفته تا شهروندانی که تفسیری دیگری از قرآن و دین اسلام و هستی و حتی سبک زندگی دارند. در فهرست غیر خودی ها و قربانیان تمامیت خواهی و آپارتاید گرایان در جمهوری اسلامی می باشند. در 4 سال پس از بروی کار آمدن جمهوری اسلامی، آحاد مردم و شهروندان ایرانی همچنان از بدیهی ترین حقوق حقه و اولیه خود ماننده تحقق در حقوق شهروندی و آزادی های اجتماعی محروم هستند. بسیاری از مفاد میثاق بین المللی حقوق مدنی و سیاسی و میثاق بین المللی حقوق اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی که همه به تصویب ایران رسیدن، به طور روزمره در ایران نقض می شوند. از یک سو رهبر جمهوری اسلامی و نهادهای منصوب وی با شدت در برابر خواسته های حقوق شهروندان ایرانی مقاومت کرده و دست به سرکوب آنان زدند و از سوی دیگر اصلاح طلبان با پایین آوردن سطح مطالبات جامعه ایران و به حاشیه راندن سوالهای اساسی در مورد مشروعیت جمهوری اسلامی به عادی سازی استبداد، آپارتاید دینی و نقض حقوق بشر در ایران مبادرت ورزیدند. در این میان نه تنها چشم
چشماندازی برای رعایت حقوق بشر در ایران وجود ندارد، بلکه گفتمان حقوق بشری در ایران نیز دچار ضعف‌های اساسی و عمده‌ای است. حکومت دین سالاری که بر پایه خوانشی خاص از یک مذهب بنا شده و در فلسفه وجودی خود پیام‌آور تبعیض و نابرابری هویتی میان شهروندان است. حکومت دینی به اصالت ذاتی نظم مذهبی مطلوب خود باور دارد، برای خیش مشروعیت قائل است و دیگران را به نوعی ناحق و ناخودی می داند. بدین گونه است که شیعیان و در میان آنها به ویژه پیروان اهل بیت که خود را همسو با دینداری به سبک و سیاق حکومت نشان می دهند، به گروه برتر اجتماعی تبدیل می شوند و صاحب امتیازاتی می شوند که نه به خاطر شایستگی و تلاش فردی و نه در رقابت برابر با دیگران، که به برکت باورهای دینی یا تظاهر به آنها کسب کردند. در یک جنبندی اولیه می توان سایر پیروان ادیان در ایران را به سه گروه اصلی تقسیم کرد. گروه اول پیروان ادیانی هستند که حضور آنها از سوی حکومت تحمیل می شود و آنها به نوعی پیروان ادیان قانونی کشور را تشکیل می دهند که شامل مسیحیان، یهودیان و زرتشتیان هستند که در انجام مناسک دینی خود از آزادی‌های کنترل شده برخوردارند و با وجود اینکه به رسمیت شناخته شدند، در عمل نوعی شهروند درجه دوم جامعه به شمار می‌روند. وضعیت سنی مذهب‌ها به عنوان بزرگترین سایر ادیان ایران در این میان بسیار ویژه است، چرا که وزن جمعیتی، دموگرافیک و ژئوپلیتیکی متفاوت آنها از اسلام شیعی نوعی عدم اعتماد و بدبینی ایدئولوژیک را دامن می‌زند که از ابتدای انقلاب تا کنون ادامه دارد. در واقع نام این رابطه را می‌توان نوعی صلح سرد و رقیب تشیع گذاشت. دستاندرکاران حکومت چهار دهه است از وحدت شیعه و سنی سخن به میان می‌آورند، اما همه شواهد نشان می‌دهند که منظور از وحدت بیشتر همان سلطه یک سوی شیعه و نظارت بدبینانه، انزوا و کنترل مناطق سنی نشین است. دومین گروه ادیان شامل ادیانی هستند که از سوی جمهوری اسلامی به رسمیت شناخته نمی شوند و به دلیل باورهای خود قربانی مستقیم سیاست‌های تبعیض آمیز حکومت دین سالاری هستند. پیروان دیانت باهایی و یا سایر دیگراندیشان مانند حلقه های عرفان در آویش گنابادی در شمار این گروه هستند که از آنها میتوان به عنوان شهروند درجه سوم نام، چرا که آنها برای فرار از مجازات ها و خشونت های حکومتی ناچارند گاه دین خود را پنهان کنند و مناسک دینی را در نهان به جا آورند. در این میان به محدودیت های غیر انسانی که برای بهایان وجود دارد اشاره کرد که در واقع نوعی آپارتاید رسمی است که از انجام مناسک و آیین دینی تا دسترسی به آموزش و مشاغل دولتی، فعالیت‌های اقتصادی و غیره را در بر می‌گیرد. خشونت چند وجهی علیه بهائیان در دنیا کم نظیر و سیستماتیک می‌باشد و به آنها برچسب ضد دین، کافر و جاسوس بیگانه زده می‌شود. سومین گروه قربانی تبعیض و آپارتاید دینی در ایران کسانی هستند که دین خاصی ندارند و یا رابطه متفاوت با دین و دینداری به سبک و سیاق حکومت دارند.
این گروه بزرگ و پراکنده را باید قربانیان خاموش و بینام و نشان حکومت این سالاری به شمار آورد. آنها در عرصه های گوناگون زندگی اجتماعی نه تنها نمی توانند باورهای خود را آشکار کنند که گهگاه ناچارند ریاکارانه و به دروغ تظاهر به دینداری کنند و از روی اجبار مناسک دینی شیعی را به جا آورند و رنجهای بی پایان زندگی در حکومت دینسالاری را مدام تجربه کنند. بدین گونه است که در حکومت دینسالاری جمهوری اسلامی کسانی با برخورداری از رانت دینی شهروند درجه اول می شوند و دیگرانی هم به خاطر باورهای دینی متفاوت و یا بی باوری خود به دین رسمی به سطح شهروندان درجه دوم و سوم صعود می کنند. آپارتاید دینی با تحمیل یک دین حداکثری به همه عرصه‌های زندگی اجتماعی از نظام آموزشی، دانشگاه و دستگاه‌های قضایی گرفته تا رسانه‌های بزرگ سراسری، دین شیعه را در عمل به جامعه و مردم تحمیل کرده و کمتر حوزه‌ای از زندگی خصوصی و یا در عرصه عمومی می‌توان یافت که از این تهاجم سراسری آپارتاید دینی در امان مانده باشد. بحران هویتی کنونی در ایران به طور مستقیم با سیاست‌های دینسالاری پیوند خورده است، چرا که برای حکومت اسلامی ایران هویت دینی هویت اصلی و برتر است و هویت‌های دیگر از جمله هویت ملی، میهنی و ایرانی فقط در سایه هویت شیعه معنا پیدا می‌کند. و کلام آخر این که بدون تکوین جنبش اجتماعی قدرتمند و بدون اعتراض گسترده کنشگران جامعه مدنی ایران به نقض حقوق مدنی و اساسی ایرانیان، آپارتاید گرایان در جمهوری اسلامی از تمامیت خواهی دست نخواهند کشید و به تضییع حقوق بنیادین شهروندان در حوزه‌های گوناگون ادامه داده و خواهند داد. لذا در این راستا فعالین حقوق مدنی، اجتماعی و حقوق بشری در آگاهی رسانی گسترده موارد نقض در حکومت دینسالاری را پیشتر از قبل اطلاع رسانی و افشاگری نمایند. سپاس از اینکه با این سخنرانی با من همراه بودید. بله، بسیار عالی. ممنون و سپاسگزاریم جناب سنگری عزیز بابت سخنرانی کامل و جامعتون. سپاسگزاریم. یکی از این اعمال فشار حکومتی رو خب ما تو بحث سنیت، بحث پیروان سنت داریم مشاهده میکنیم. بحث اکثریت شیعه متاسفانه تو بحث شهرستان‌ها و استان‌هایی که سنی نشین هستن، فشار اهرمی که دارن اجرا میکنن و ایفا میکنن تا این عزیزان رو از یا برگردونن از اعتقاداتشون یا اینکه خب به نوعی اونها رو سرکوب میکنن، حالا اونها یا مهاجرت میکنن یا به نوعی از بین میبرنشون و اینها همه به نوعی جداسازی همونجور که شما فرمودید و تحکیم کردن عقیده و اعتقاد شیعه اثنی‌عشری خودشون بر تمامی ادیانی که اونها تحت عنوان اقلیت ازشون نام میبرن. بله، سرکار خانم سیمین در خدمت شما هستیم، بفرمایید. بله، خیلی متشکرم از اینکه به من مجدد وقت دادید، ولی قبل از اون میخوام از جناب سنگری تشکر کنم بابت توضیحات بسیار خوبی که دادن.
من فقط میخوام به این نکته اشاره کنم، همونجوری که الان شما فرمودید با توجه به این که جامعه حکومت ایران حکومتی مبتنی بر دین سالاری است و سیاستش رو عین دیانت خودش میدونه، اما با این حال متاسفانه ما توی متن اسلام نژاد پرستی یا اون آپارتاید رو از ابتدا داشتیم، جایی که موالی رو همون اهل ذمه به حساب میارند و خارجی، یا اینکه جزیه رو از یهود در واقع خیلی در واقع جزو آیین خودشون میدونند و به تاراج بردن مال و زنان رو، زنانی که اهل کتاب هستند رو وقتی میان اعلام میکنند و اونو مباح میشمرند، همینجور برای یهود و مسیحیان، اینها همه و همه در واقع شاخصه های از نجات پرستی بود که از همون زمان و در حکومت های بعدی هم کاملا مشاهده شد، تا امروز ادامه داره و این مسئله علاوه بر این که باعث اختلاف بین تشیع و تسنن شده، بلکه در فرقه های مختلف اسلام هم که چه در ایران به هر حال مشکلاتی رو ایجاد کرده و همین امر خودش سرشاخه و سرشعبه‌ای هست برای اینکه این همه فشار رو ما شاهد هستیم در برابر اقلیت، در برابر پیروان ادیان دیگه‌ای که در کشور ما به سر می‌برن. بله، بسیار عالی، ممنون از توضیحات تکمیلیتون. ما به عنوان یک عقیده و یک باور دینی، زرتشتی ها فکر میکنم قدیمی ترین باور دینی هستش که در ایران وجود داره، که خب متاسفانه این روزها میبینیم چه اتفاقاتی داره برای اونها میفته. تمام بحث مالکیت بر زمین هاشون و خونه هاشون داره ازشون گرفته میشه، بحث باوراشون و هنسه که مذهبشون دچار مشکلاتی شده. به عنوان کهن‌ترین باور دینی، حداقل کاری که میشد بکنن برای این قشرها، را باقی ادیان به کنار، ولی این که مربوط به کهن ایران زمین هست، به قولی به اون نوعی میشه گفتش که سابقه طولانی داره در تاریخ ایران، باید بهش احترام جایگاه خاصی میدادن، که متاسفانه همچین چیزی نیستش. عزیزان اگه در این مورد اظهار نظری دیگه نیستش، به بخش انتهایی جلسه امروزمون برسیم، بحث آزادمون، آزادی بیان، که تحت عنوان سرکوب عقاید میتونیم به عنوان یک بحث جذاب دنبالش کنیم. امیدوارم که تا اینجا خسته نشده باشید و تا پایان برنامه در خدمتتون باشیم با نظرهاتون. من توضیح خیلی کوچولو در حد 2-3 دقیقه میدم، بعد امیدوارم که در این بحث آزاد بتونیم به جمع‌بندی و نتیجه بابت حق آزادی بیان برسیم. فقط ازتون خواهش میکنم در زمان 3 دقیقه رو رعایت بفرمایید، که اگر دوستان بتونن همه مشارکت داشته باشن. آزادی مفهوم پرمناقشه‌ای که هر جامعه با توجه به قوانین و فرهنگش داره، تعاریف مختلفی از اون ارائه میشه. در طول زمان هم با پیشرفت جوامع مدنی مفهوم محدوده آزادی دچار تغییر و تحول میشه. این تغییرات در بحث معنای آزادی متوقف نمیشه و این تغییرات تا جایی که بشر بر روی زمین زندگی میکنه، بر روی کره خاکی زندگی میکنه، این مفهوم آزادی هم سایه به سایهش تغییر میکنه و معنای متفاوتی به خودش میگیره. اما آزادی بیان یعنی آزادی اندیشه و عقیده. آزادی بیان ابزاریه برای رسوندن به نوعی اندیشه و عقیده به دیگران. در مقدمه اعلامیه جهانی حقوق بشر، ظهور دنیایی که در اون بشر در بیان عقیده آزاد فارغ از هر ترسی باشه به عنوان بالاترین آرمان بشری اعلام شده. آزادی بیان معیاری اساسی برای هر نوع جامعه چند صدایی و دموکراتیک. نقض این آزادی همواره به نابودی سایر موازین حقوق بشری هم منجر شده میشه. اعلامیه جهانی حقوق بشر که
تقریبا همه کشورها اون رو پذیرفتن، تو ماده 19ش اعلام میکنه هر کس حق آزادی عقیده و بیانش رو داره و حق مذکور شامل اونه که از داشتن عقاید خودش بیم و اضطرابی نداشته باشه و در کسب اطلاعات و افکار و در عکس و انتشار اون به تمام وسایل ممکن و بدون ملاحظات مرزی آزاد باشه. هر کشوری هم که این اعلامیه رو پذیرفته پس باید آزادی بیان رو پذیرفته باشه. البته لازم به ذکر بعضی از کشورها به ظاهر بحث آزادی بیان رو پذیرفتن یا حتی در قوانینشون همون رو اعمال کردن، اما در واقع از ناقصین اصلی هستن در بحث آزادی بیان و شهروندان اون حق رو ازشون به نوعی این حق آزادی ابراز عقیده ازشون گرفته شده. یکی از این کشورها کشور خودمون ایرانه که علی‌رغم اینکه در قانون اساسی در قانون اساسی بهش عنوان شده در چند مورد از اصول قانون اساسی، مثلا اصل 19 میگه مردم ایران از هر گونه قبیله و قومی که هستن حق مساوی دارن، چون اصلا رنگ و نژاد و پوست و اینها سبب امتیازی نخواهد شد. ماده 23 اصل 23 میگه تفتیش عقاید ممنوعه و هیچ کس رو نمیشه به صرف داشتن عقیده ای مورد تعرض و مؤاخذه قرار داد. تو اصل 24ش صریحاً عنوان کرده نشریات و مطبوعات در بیان مطالب آزادن مگر اون که مخل به مبانی اسلام یا حقوق عمومی باشه، که حالا تفصیل هر کدوم از این اصول لنس قانونگذاره و قانونگذار میاد اونها رو تفسیر میکنه که این تفصیل هاست که به نفع دولت جمهوری اسلامی برداشته میشه و این حقوق شهروندی نقض میشه. حتی در جایی مجلس تصویب کرده که اگر هر کس مبادرت به تفسیر قانونی بکنه، قانون اساسی که از وظایف شورای نگهبان انجام بده و اون رو مبنایی انجام بده برای مبنا بذاره برای عملی یا ترک عملی، 6 تا 2 سال محکوم میشه. این مطلب ارائه شده توسط مجلس مصوبه آزادی بیان رو در خصوص قانون اساسی مورد ابهام و تردید قرار داده. همه انسان‌ها آزادن که عقاید خودشون رو به زبون بیارن. در واقع آزادی بیان کمک به بالندگی و رشد دولت‌ها می‌کنه، زیرا در اغلب اوقات صحبت‌های این چنینی داره جنبه‌های انتقادیه. با پیشرفت جواب مدنی آزادی بیان از لحاظ حد و مرز داره دیگرگونی و تغییراتی هم شده که رفته رفته منجر به آزادی بیشتر انسان‌ها خواهد شد. اما چیزی که ما امروز مشاهده می‌کنیم در کشورمون این دگرگونی و تغییرات در ایران متأسفانه رفته به رفته موجب محدودیت بیشتر میشه. طبق آمار از بین 180 کشوری که در بحث آزادی بیان آمار گرفته شده، رتبه ایران در رتبه 172 این جایگاه قرار داره و باید واقعا بابت کسب این رتبه بسیار عالی از مجموعه دولت حاکم در ایران تشکر کنیم، بابت این خفقانی که متاسفانه در ایران به قول معروف جایگزین کردن و حاکم کردن. یکی از مجادله آمیزترین و بحث برانگیزترین مسائل در جواب امروزی هم مشخص کردن دقیق این حد و مرز آزادی بیانه. حالا اینجا یه سوالی مطرح میشه و شما عزیزان میخوام که همکاری کنیم که بتونیم جواب این سوال رو پیدا کنیم. محدوده بیان و عقیده چیه و در ایران شامل چه چیزهایی میشه؟ عزیزان اگه نظری دارن در مورد این سوال خوشحال میشم در این مسیر همراهمون باشن. بله جناب ناصری در خدمت شما هست. ممنونم آقای لطفی. در رابطه با محدوده، خب باید ببینیم از دیدگاه چه کسی داریم نگاه میکنیم به این قضیه. خب حالا ما در واقع مردم عادی رو اگه بخوایم در نظر بگیریم در این رابطه، خب هر کس دیدگاه خودشو داره که در چه حد و مرزی باشه. من خودم به شخصه این عقیده رو دارم که آزادی بیان تا موقعی که به کسی آسیب نرسونه، به کسی توهین نکنم، مشکلی برای کسی درست نکنم، به نظر من حق دارم که بیان بکنم اون چیزی که توی ذهنمه. ولی متاسفانه خب توی کشوری داریم زندگی میکنیم که حکومتی براش حاکمه که اصلا هیچ گونه میگم اعتراضی یا مخالفتی رو اصلا
قبول نداره و اصلا قبول نمی کنه. و نمونهش هم دیدیم توی این سالهای اخیر، شما به هر چیزی که اعتراض بکنی نتیجه شده سرکوب، نتیجه شده زندان، شکنجه. یعنی به خاطر یک مسائل خیلی جزئی که شاید تو خیلی از کشورهای دنیا اصلا مردم و کشور به اون مسئله اصلا فکرم نکنن حتی. حالا یکیش میتونم بگم همین رفتن خانما به ورزشگاه باشه، یکیش حجاب باشه، یکیش بحث آزادی مطبوعات باشه. خیلی از مردم دنیا واقعا به این چیزا فکر نمی‌کنن. خیلی سال پیش اینا حل شده، ولی متاسفانه سر یه رفتن به ورزشگاه خانما داریم میبینیم که چه جار و جنجالی توی حداقل این چند سال اخیر راه انداختن. یه بار میگن که خانما میتونن بیان، یه بار میگن نه، یه بار مراجع تعقیب میان نظر میدن، یه بار خود چه میدونم دادستان میاد نظر میده و و و بقیه هر کسی که در واقع سمت داره میگه و هر کی میاد حرف خودشو میزنه. و در رابطه با حجاب هم همینطوره. در رابطه با حجاب هم دیدیم که حداقل توی این یک سال اخیر چه اتفاقاتی داره میفته توی کشور و گشت ارشادی که روز به روز داره مردم بیشتر دارن توی خیابونا میبینن، به چه شدتی و با چه خشونتی داره با خانما برخورد میکنه. متاسفانه با خانمی که واقعا تنها حرفش اینه که من دوست ندارم حجاب اجباری داشته باشم. شاید خیلی ها واقعا حجابو داشته باشن، ولی اینکه حجاب اجباری باشه با این مخالفن. ولی خب میبینیم داره چه اتفاقاتی میفته متاسفانه توی کشورمون. و در رابطه با مطبوعاتم الان میخواستم بگم، خب الان داریم میبینیم روزنامه های کشورمون، صدا و سیما، خبرگزاری های آنلاین و بقیه، هر کسی که به هر نحوی داره خبر میرسونه، اطلاع رسانی میکنه، میبینید با چه سانسوری توی کشور مواجهه. یعنی شما اجازه ندارید هیچ چیزی رو بیان بکنید قبل از اینکه بررسی بشه اون مطلبتون. حالا بحث رسانه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام و توییتر که حالا جای خودش داره چون نظارتی روش نیست در ابتدا، بعد از انتشار در واقع میان سر وقت آدمو بازداشتش میکنن و بعد مجازاتش میکنن. ولی خب در رابطه با روزنامه‌ها و خبرگزاری‌ها که قبلش میتونن کنترل بکنن و سانسور بکنن، میبینیم که چه خفقانی حاکمه برشون و هیچ خبرنگاری حق نداره، هیچ حقی نداره اون چیزی که عقیدهش بیاد بیان بکنه و قلمشو اونجوری که خودش دوست داره تکون بده. همش باید زیر سلطه جمهوری اسلامی باشه و در واقع نظرش با نظر حاکمیت به یک سمت سو باشه. من صحبتامو کوتاه میکنم تا بقیه دوستانم نظرشون بگم، بیشتر از 3 دقیقه صحبت نکنم. مرسی از شما آقای لطفی. ممنون از شما. بله دقیقاً، تنها چیزی که برای حکومت اسلامی مهمه و اهرم فشاره موافق بودن با مصالح نظام اسلامیه که اگر موافقش باشی و منافع اسلام رو رعایت کنی، جمهوری اسلامی رو میتونی گفتگویی داشته باشی و بیانی داشته باشی. کوچکترین خروج از این مسیر متاسفانه سرکوب میشه و این رو ما به وضوح در این مدت مخصوصا در این چند سال اخیر اون رو دیدیم. سرکار خانم سیمی بفرمایید، ما در اختیار شماست. تشکر میکنم. من حالا خیلی کوتاه میخوام بگم، به هر حال کشور ما مردمایی داریم با باورها و عقاید مختلف که تو اون ساکن هستن، حالا اهم از شیعه و سنی، دراویش، بهاییان، مسیحیان، حتی خدا ناباوران، اما باور این هست که مردم میتونن تو صلح و آرامش زندگی بکنن اگر حکومتی که حاکم بر اون جامعه هست به آزادی عقیده احترام بذاره. اگرچه در مفاد قانون اساسی ما این بند گنجونده شده، اما خب همونطوری که میدونیم متاسفانه عملی نمیشه مثل خیلی از بندهای دیگه قانون اساسی ما. حالا کاری به موجه یا ناموجه بودن باورها و اعتقادات افراد ندارم، این یه موضوعیه که به هر حال باورمندان و هر آیینی باید خودشون به اون بپردازن. اما با تمام این گوناگونی هایی که وجود داره، در واقع میشه یه زندگی توأم با صلح و آرامش رو داشت به شرط اون که یه گروه های دیگر رو تکفیر نکنه، خودش رو حق مطلق نپنداره و راه ابراز وجود و برخورداری از منابع کشور رو بر سایر گروه ها نبنده و همینطور از مشارکت همه مردم در واقع از امور کشور حمایت بکنه.
اما متاسفانه وقتی که در یک کشوری دین سلاحی قرار میگیره و استبداد دینی حاکم میشه، راه رو نه تنها بر گفتگو که حتی بر ابراز وجود خیلی از هموطنهای ما بسته، که حتی حق ابراز عقیده و در واقع سخن حتی بیانشون رو هم ازشون میگیره. کار به جایی میرسه که در واقع پا رو از این فراتر میذارن، علاوه بر آزار و اذیت افرادی که داخل کشور هستن. مثلا چندین سال پیش میاد ما مثلا مواجه میشیم با اینکه حکم ارتداد و مرتد بودن سلمان رشدی داده میشه که مثلا به هر حال محدودالدم هست و تا آخر عمر هر جا هر کسی این فرد رو ببینه به خودش میتونه این اجازه رو بده که اون فرد رو از پای در بیاره و بکشدش. اینها همه متاسفانه بر باورهای غلط و همون استبداد حاکم دینی هست که بر جامعه هست و راه هر گونه ابراز عقیده رو میبند. بله دقیقا درست میفرمایید. ممنون از شما. آقای شایگان در خدمت شما هستیم، بفرمایید. درود مجدد خدمت شما و خسته نباشید به همه. من در تکمیل صحبت‌های آقای ناصری می‌خواستم بگم که ایشون فرمودن که خب روزنامه‌ها و خبرگزاری‌ها و رسانه‌های دیداری شنیداری سانسور میشن و نمیتونن بیان کنن. در کنار اینها نویسندگانمون که میخوان کتاب چاپ کنن، در کنار اینها فیلمسازامون که میخوان فیلمی بسازن یا میسازن بعد توقیف میشه و اجازه اکران نداره. ببینید ما وقتی از آزادی بیان صحبت میکنیم، بیان از اندیشه میاد دیگه، یعنی شما تا اندیشه نداشته باشی نمیتونی چیزی بیان کنی. ما الان یک کشور داریم که نزدیک 85 میلیون نفر، یعنی 85 میلیون اندیشه متفاوت، همه اینا که خب نمیتونه یه جا جمع بشه، افراد مختلف اندیشه های مختلف دارن، ولی خب یک سری افراد هستن که نخبه هن، در واقع سرگروه هن. مثلا رسانه ها یکی از این موارد نویسنده ها همینطور، اینا میان بیان میکنن یک سری مسائل رو و مردم هم حالا در موردشون ابراز عقیده میکنن. وقتی پایه ماجرا رو از بیخوبون اینا میبندن، یعنی سانسور میکنن، اجازه دسترسی نمیدن یا هر موضوع دیگه ای، و شما نمیتونید انتظار داشته باشید که تو اون کشور آزادی وجود داشته باشه در برابر این که بخواد طرف بیان کنه اون اندیشه که داره رو. حالا این اندیشه خوبه یا بده میتونه انتقاد بشه ازش یا میتونه مثلا گفتگو بشه. من فرض کنید یک اندیشه دارم میخوام بیان کنم، اگر مغایرت با اندیشه شماست میتونیم با هم بحث کنیم، گفتگو کنیم، یعنی در یک فضای دوستانه و خیلی نرمال میتونیم با هم بحث کنیم. ولی اصلا جمهوری اسلامی اجازه این کار رو نمیده. در این همکار محترم خانم حالا فراموش کردم کدومشون بود، ایشون هم گفتن ببینید توی اسلام کلن اسلام این آزادی رو به پیروانش داده که هر کسی مخالف اسلام حرف زد خونش حلال. یعنی نه فقط توی ایران، تو خیلی جای دنیا داره این اتفاق میفته. ما داریم میبینیم تو همین اروپاش هم خیلی اتفاق میفته که اگه فرض کنیم یک کاریکاتوریستی میاد یک کاریکاتور میکشه، میگیرن سلاخیش میکنن. این وجود داره، همچیزهای متاسفانه وجود داره و این آزادی بیان و اندیشه نه تنها تو ایران، تو خیلی جای دنیا داره اتفاق میفته. ممنونم و میکروفون در اختیارتون دارم. بله ممنون از شما جناب شایگان. آقای صدرا یزدانی بفرمایید. سلام مجدد خدمت همکار عزیز. من یه دونه مطلبی رو خوندم توی یک جایی، خب میخوام یه بحثی رو چیز کنم. یه آزادی بیان در قانون اساسی، تفسیر آزادی بیان در قانون اساسی داره ابهام است. مجلس شورای اسلامی در طرح دادگاه عالی سیانت از قانون اساسی بیان کرده است هر کس مبادرت به تفسیر قانون اساسی که از وظایف شورای نگهبان است انجام داد و بر مبنای آن عملی انجام یا ترک فعلی کند به تعامل 6 ماه تا 2 سال حبس محکوم می شود. در واقع اینجا خب
خودشون قوانینی که به نفع خودشون همون شروع کار نوشتن با همین زمینه هایی که به مرور توی دادگاه خودشون انجام دادن جواب ماها رو دادن، یعنی رسما نمیخواد هیچ قانونی شهروندی رو رعایت کنه و مهرش هم زده رسما با این جمله پیدا اینه که نتونن هیچ نکته ای که حتی خودشون قبول کردن توی خیلی از منشورهای بین المللی رو قبول کردن به رعایت اونا هم وقتی نمیرسن انجام نمیدن، تمام این تفسیرهای خودشون هم از قبل اومده، یعنی رسما خودش قانون اساسی رو نوشته قبول کرده ولی بهش جامعه عمل نمیپوشونه تو جامعه و تفسیرهای خودش هم قشنگ رسما هست ما میتونیم ببینیم. پس نتیجتا ما هیچ وقت نمیتونیم از این حکومت انتظار داشته باشیم که بخواد حق آزادی بیان یا شهروندی مردم رو ملت رو توی کشور بخواد به رسمیت بشمار. من کوتاه میخواستم فقط این رو عرض کنم خدمتتون. مرسی. ممنون از شما جناب یزدانی. بله، این بحث تفسیر قانونی که اساسی که نوشته شده، خب یک تو بحث شورای نگهبان این تفسیر میشه، اون تفسیر و اون تفسیرهایی که بهش اضافه میشه به گونه ای به انجام میشه که به نفع خود دولت برمیگرده، هیچ موقع این حقو به شهروند نمیده. به خاطر همینه که ما میگیم تمام این قوانین اومده و ایران جزء کساییه که اون حقوق بشر رو امضا کرده. خب حالا تو این دولت امضا نشده ولی خب قبلا امضا شده و اون امضایی که قبلا شده مورد تایید بوده و بعد ادامه پیدا کنه، ولی در قانون اساسی که حالا نوشته شد بعد از انقلاب به گونه تمام این مواد و این قوانینی که درش اومده و ثبت شده تفسیر شده که این تفسیره به نفع خودشونه و داریم میبینیم اتفاقاتی که افتاده و تمام این دادگاه هایی که رأی میدن متاسفانه رأی به ناحق داده میشه همشون به خاطر تفسیر و بازگشت بعضی جاهای این تفسیر رو داده به خود قاضی، میگه اونجور که خودت فکر میکنی تفسیرش کن، رأیت رو صادر کن و این اتفاقات میفته. جناب ناصری در خدمت شما هستیم، ببخشید بفهمید. سلام مجدد. در رابطه با قانون اساسی، خب درست میگن آقای یزدانی، متاسفانه قانون اساسی ما کلا سر تا سر تناقض هست. یه بخشش میاد یه چیزی میگه، بعد میبینیم اصل فلان میاد دوباره در تضاد با اون یه چیز دیگه میگه و میگم سر تا سر تناقضه و این ماده و تبصره هم در طول همین 40 و چند سال به این قانون اساسی اضافه شده، چون خیلی از تو اهدافو که نمیتونن عوض بکنن، در واقع اصل رو نمیتونن عوض بکنن و به مرور زمان هر جا که دیدن به ضررشونه اون اصل، میان یه تبصری بهش اضافه میکنن با توجه به رأی فلان دادگاه یا فلان حالا شورای نگهبان، میان یه تبصره به اون اضافه میکنن و خودشون نقض میکنن چیزی که نوشتن و متاسفانه داریم میبینیم توی کشور داره اتفاق میفته و به وفور هم هست. و در رابطه با فرمایشات جناب آقای شایگان هم که فرمودن ما باید با هم صحبت کنیم، تبادل نظر کنیم، عقایدمون رو بیان کنیم تا بتونیم یه جامعه‌ای واقعا مفید داشته باشیم و یه جامعه پویا داشته باشیم، کاملا درسته. ما الان همین جمعی که الان هستیم 22 نفریم الان، یا تو خود کانون که هستیم که حدودا 200 نفر هستیم توی کانون، میایم توی جلسات شرکت می‌کنیم، تبادل نظر میکنیم، توی بحث آزاده صحبت میکنیم، خیلی همون مخالفیم با هم دیگه عقایدمون ولی میایم بیان میکنیم و همدیگه توهین نمیکنیم، همدیگه رو سانسور نمیکنیم، اجازه میدیم همه صحبت کنیم، گوش میکنیم عقاید همدیگه رو، اگر مخالف باشیم میایم میگیم ما مخالفیم، قبول نداریم اینو به این دلیل و به این دلیل، ولی بازم گوش میکنیم و اگر موافق باشیم خب میایم تایید میکنیم صحبت های دوستان و همکاران رو و منظور همین تبادل نظر است و انتهای جلسه به یه جمع‌بندی میرسیم و انتهای جلسه میبینیم چقدر آگاه شدیم، چقدر تونستیم جامعهمون رو بشناسیم، چقدر تونستیم اتفاقاتی که داره توی کشور میفته رو بشناسیم، آگاه بشیم نسبت بهش و میبینیم چقدر مفیده برامون. و همین جلساتی که شاید در طول ماه یک جلسه یا دو جلسه یا نهایتا سه جلسه ما شرکت میکنیم و هر کدومش 2 ساعته، می‌بینیم چقدر اطلاعات به آگاهی به در واقع ذهن ما اضافه میشه. و اینو شما فرض کنید در ابعاد خیلی بزرگتر،
همون 85 میلیون جمعیتی که کشورمون داره، همه با هم اگه تبادل نظر کنیم این چقدر میتونیم همدیگر رو آگاه بکنیم. و در واقع میشه گفت که جمهوری اسلامی از همین میترسه، از همین تبادل نظره و اینکه مردم آگاه‌تر بشن نسبت به قبل. و یکی از دلایلی که واقعا داره اینجوری سرکوب میکنه عقایدو به نظر من همینه، همین ترس از آزادی بیان، از اینکه مردم آگاه‌تر بشن. و به نظر من همینه دیگه. جناب آقای لطفی، من مایک رو رها میکنم. بسیار عالی. دقیقاً من به نظر من حالا خودم به شخصه حالا تو بحث این محدوده بیان عقیده باید تا چه محدوده ای باشه، به نظر من میشه گفتش که حالا جدا از این که اهرم فشار الان در دست، حالا ما کشور خودمون رو مثال میزنیم، اهرم فشار و قدرت به نظر من یه اهرمه در دست دولت مردایمون و حکومت ما و به واسطه من اهرمه که هیچ موقع پای میز مذاکره نمیاد بابت انتقاد پذیری، بابت این نمیاد بشینه صحبت کنه با روزنامه نگار، با نویسنده، با کسی که فعال حقوق بشره، بشینه و در مورد مسائل نقض حقوق بشری، نقض حقوق شهروندی و مسائلی که در کشور رخ داده، حتی بحث اقتصادی بیاد بشینه با یه اقتصاددان درست مشورت کنه، صحبت کنه، اشکالات کارش رو پیدا کنه. چون اهرم فشار قدرت دستشه و زور دستشه، متاسفانه هیچ موقع این اتفاق نمیفته. آقای شاگرد، آقای ناصری عزیز که بیان و دوستانه و مسالمت تمیز بخوان صحبت کنن و این مسئله رو مرتفع کنن. تو بحث محدوده بیان و عقیده به نظر من تا جاییه که همینجور که آقای ناصری هم فهموندن، دو تا مبحثه. یکی اینکه از لحاظ شخصیتی به کسی بر نخوره، ما تا یه جایی میتونیم عقیده هامون رو به دیگران بدیم که شخصیت طرف مقابلمون رو زیر سوال نبریم. یکی از لحاظ عقیده طرف هم زیر سوال نبریم. ما میتونیم به عنوان کسی که یه چیزی داریم به نظر من با دیگران به مشورت بشینیم و اینو تبادلش کنیم که بتونیم این باورهامون، عقیده هامون رو در نهایت سرند کنیم و یه چیز کامل و جامعی رو در بیاریم برای رشد و سازندگی خودمون و اطرافیانمون و طرف مقابل. به نوعی که این در مقیاس بزرگتر میشه رشد و بالندگی جامعهمون. و این محدوده خیلی مهمه، دونستن این محدوده، که حالا به نظر من در جامعه پیشرفته اروپایی و غربی اینها تقریبا رعایت شده و شسترفته شده و دیگه در موردش بحث نمیشه، ولی جوامع سوم که در حال پیشرفت هستن متاسفانه این درش اتفاق میفته. خانم بیژن شما بفرمایید، بعد میریم سراغ بحث سوال بعدی. بفرمایید. ممنونم جواهر لطفی که این فرصت به من دادین. خسته نباشید. میگم خدمت همه عزیزان، من از جناب آقای شایگان یه سوال داشتم تو صحبت های ایشون، نمیدونم آیا من درست متوجه شدم یا خیر، اگر اشتباه لطفا اصلاح کنین. شما فرمودین که این مسئله در مورد کاریکاتورها رو در کشورهای اروپایی مثال زدین که اگر کسی انجام بده اصطلاح سلاخی رو به کار بردیم. خواستم بدونم منظورتون که جوامع اروپایی این برخورد رو داشتن یا منظورتون جوامع اسلامی یا حالا اون کشورهای دیگه که مخالف این مسئله بودن این رو انجام دادن. اینو من متوجه نشدم. جناب شایگان، مایک رو برای شما باز میکنم، صحبت میخواید بکنید. ممنونم. من نوشتم توی چت مسلمانان ساکن اروپا رو مرز کردم. مثلا تو فرانسه بودش که یک معلمی رو پدر یکی از شاگردای اون کلاس اون مدرسه و حالا یک سری افراد دیگه که مسلمان بودن اون معلمه رو قول معروف کشتن و به اون تدریجات. توی هلند هم این اتفاق البته نه به این شکل ولی به شکل دیگه ای افتاد، همین چند ماه پیش بود. من منظورم اون مسلمانان ساکن تو اروپا بود. ممنون. بله، چندی قبل در فرانسه که کتاب قرآنم، من کتاب مسلمینم خاطرم هست، بعد از اون اتفاق آتیش زدن و پاره کرد اگه اشتباه نکنم در ملا و خیلی از مسلمان ها بابت این قضیه ناراحت شده بودن و اظهار نظرهای متفاوتی رو داشتن.
یه سوال دیگه مطرح میکنم بابت اینکه آزادی بیان میشه تا جایی باشه که به شخص یا اشخاص یا گروه خاصی زیان وارد کنه. حالا از نظر اینکه مثلا عرض میکنم من یک حالا با یه عقیده ای هستم، مثلا آتئیست هستم و به شدت بر ایمان و باور خودم، بر اون ذهن خودم باور دارم و با این دید خودم میخوام دیگران هم به سمت خودم بکشونم. حالا مثال عرض کردم خدمتتون، آیا میتونم، آزادی دارم، آزادی بیان دارم، حقو دارم که این استفاده کنم از این اهرمی که دارم، از این امکاناتی که حالا در اختیار من هست برای اینکه دیگران رو به سمت خودم بکشم، کاری که جمهوری اسلامی داره میکنه و اهل سنت و اقلیت هایی که حالا به نام خودشون اقلیتن، از نظر ما پیروان ادیانی که در ایران هستن رو به شدت دارن دچار در تنگنا قرار میدن که به سمت عقیده خودشون برگردن. حالا واقعا این درسته؟ این کار از لحاظ انسانی میشه گفتش، حالا سوای بحث حقوق بشری، از لحاظ انسانی های کار درستیه که در ایران داره انجام میشه؟ ممنون میشم در این مورد هم صحبتی انجام بدیم. خانم افتخار بفرمایید. سپاسگزارم. یه لحظه بخواهیم کنم. ببخشید صدای من هست؟ بله بله الان هست، بفهمید. بسیار عالی. داشتم خدمتتون عرض میکردم. ببینید اول اینکه بحث جمهوری اسلامی ایران و کاری که داره میکنه رو اصلا من فکر میکنم ما هیچ جوره نمیتونیم بهش حق بدیم، چون همونطور که دوستان قبل از این هم گفتن تو هر چیزی تو هر شرایطی فقط و فقط اون چیزی رو که به نفع حکومتش باشه میپذیره و هر چیزی غیر از اون رو کلن خلاف نظام و خلاف امنیت نظام تلقی میکنه. اما از بابت بحث آزادی بیان، من در کل نظرم این هست که همه آدم ها اگه بخوایم بگیم که به بقیه صدمه نزنه یا به کسی توهین نباشه، بستگی داره که ببینیم اون نفر چی رو توهین میدونه. یه وقت هست مثلا جمهوری اسلامی میگه شما هر چیزی که غیر از این بگید، هر گونه نظری که بدید توهین به منه، خلاف امنیت کشوره، یا شما هدفتون تجمع و تبانی یا حال برای هر چیزی که امنیت کشور من رو برهم بزنی، اون رو نمیشه اصلا بهش بگی که مثلا شما تو این زمینه بذاریدش که بگید خب من آزادی بیان رو تو ایران دارم ملاک میدونم. نه، زوبیزو اون هر چیز رو به این حساب میبینه. اما اینکه آدم ها میتونن اجازه دارن و اون حق آزادی بیان رو باید یه تعریفی براش وجود داشته باشه و اینکه نه هر کسی برای خودش اون رو اونطور تعریف بکنه، یک تعریف واضح و شفافی براش وجود داشته باشه و که هر کسی بتونه نظر خودش رو بگه و در چارچوبی که شاید به نظر اون بی احترامیه ولی واقعا بی احترامی نیست، شاید به نظر اون تجاوز به حقوق اون هست ولی واقعا اینطوری نیست. و مثلا ما داریم ادیانی رو داریم که بالاخره وقتی که میخوان تبلیغ بکنن و نظر خودشون رو اصلا میگن یا اصلا خودشون رو معرفی بکنن، میان و سعی میکنن که با اجبار یا حالا با تبلیغات یا با دادن یه سری پونکتا به اون نفر بیان اون رو به سمت خودشون جذب بکنن. مثلا همین کاری که حالا اصلا اسلام اصلا چنین امتیازاتی رو هم نمیده توی ایران، ولی علارغم این کار یک چنین چیز رو از همه مردمش با اجبار و با سرکوب میخواد و هر که هر چیزی غیر از این رو به قولی خلاف امنیت کشورش میدونه. اما در کل اینکه آدم ها میتونن، یعنی همه ماها به قولی از هر رنگ پوست و نژاد و مذهبی که هستیم، این حق انسانی و شهروندی ما هست که بتونیم با آزادی بیانی که داریم، با اختیاراتی که داریم، بدونی که بخوایم به کسی بی احترامی کنیم، نظر خودمون رو بگیم یا حتی دینمون رو معرفی بکنیم، باوری رو که داریم رو، نظری رو که اصلا به دین داریم، به خدا داریم، به دنیا داریم، این رو معرفی کنیم، دیگه اون آدم ها با توجه به نیازهای درونی خودشون، نیازهای روحانی خودشون میتونن این رو با اختیار و آزادی کامل بپذیرن یا نپذیرن. این دیگه اختیارش دست خود اون نفر هست. اما هر وقت چیزی بخواد با اجبار و سرکوب و به قولی خفه کردن باشه، هیچ وقت به نتیجه خوبی به نظر من نخواهد رسید.
خیلی ممنون از اینکه مایک رو در اختیارم قرار دادیم و واقعا این فرصت اولین فرصتی بود برای من پیش اومد. از همه دوستان سخنرانی‌های زیبایی که کردن و مدیریت شما جناب لطفی واقعا سپاسگزارم. خیلی فوق‌العاده بود. مرسی. خواهش می‌کنم. ممنون از شما. واقعا سوال من اینجا بود. حالا شما خودتونم داشت اشاره کردیدین. تعیین محدودیتی در ایران رو چجوری باید تعیین میشه؟ الان مثلا ما در آلمان هستیم. آلمان چجوری اینو محدود رو تعریف کرده؟ خب این محدوده آزادی بیان الان تو کشوری مثل آلمان چجوریه؟ تو چه زمینه هایی من به عنوان یک شهروند آلمانی اجازه دارم نسبت به حکومت، نسبت به عقیده، نسبت به مردم دیگه این نظر رو بدم، این در موردشون صحبت کنم؟ آیا این میشه تشابه داد این جامعه آلمان رو؟ میشه این محدوده رو بردش تو ایران و اینجا هم ازش استفاده کرد به عنوان الگو یا نه؟ ممنون میشم تو این زمینه اگه دوستان نظری دارن بدن. آقای ناصری عزیز بفرمایید. حد و مرزش رو آقای لطفی ببینید، هر کسی، هر انسانی بالاخره یک شعور و یک منطقی داره که میتونه با اون بسنجه. عرفش آدم نگاه میکنه، خب خیلی خوب میتونه تشخیص بده توهین تا کجا میشه ابراز عقیده، از کجا به بعد میشه توهین. یعنی هر کسی این مرز رو به نظر من میتونه تشخیص بده خودش که تا کجا داره عقیدهشو بیان میکنه، از کجا به بعد داره عقیدهشو تحمیل میکنه. این مرزش به نظر من برای هر کسی مشخصه. ولی اینکه حالا یه کسی که قدرت دستشه، یه کسی که داره یه کشور رو اداره میکنه و یک حکومت دیکتاتوری را انداخته که میخواد همه چی رو با زور پیش ببره، خب اون میشه همون فرمایش که خانم افتخار گفت. جمهوری اسلامی میاد میگه که هر کسی که اون چیزی که من میگم درسته، علیه من، غیر از این هر کسی هر چیزی بگه خلاف من عمل کرده. خب این میشه یه چیز غیر منطقی و هممون هم میدونیم اینو، این مسئله کاملا غیر منطقیه و این عقایدی که خودشون در واقع حد و مرزایی که برای خودشون تعیین کردن که بتونن حکومت رو پیش ببرن. و البته خب توی اسلام هم هست همچی چیزی دیگه. میبینیم توی اسلام داره میگه که هر کسی که مسلمان نباشه کافره و خارج از اسلام کافر حساب میشه. خب این یعنی چی؟ یعنی شما حق ندارید هیچ عقیده دیگه داشته باشید، شما حق ندارید هیچ باور دیگه داشته باشید، فقط و فقط یک مسلمان به عنوان انسان شناخته میشه و غیر از اون همه نجس هستن و کافر هستن. خب اینا چیزاییه که ما میتونیم تشخیص بدیم به هر انسان دیگه به نظر من، که اینا همه نظرات تحمیلیه اون حکومت یا اون دینه و اینو میتونیم فاکتور بگیریم. بر فرض که من حالا مسلمان هستم، عقیده دارم به اسلام و تبعیت دارم میکنم از این دین، ولی خودم درکشو دارم، میتونم بفهمم که کجا من دارم عقیدم رو تحمیل میکنم به یک مسیحی، یا دارم با بیان این که فلان دین نجس هست دارم بهش توهین میکنم. اینو من میتونم تشخیص بدم، پس میتونم اینو فاکتور بگیرم از اون دین اسلام، اینو بذارمش کنار و بقیه چیزایی که بهش باور دارم، میگم حالا خدا یکیه، حضرت محمد هست، 12 تا امام داریم، نماز باید بخونم، روزه باید بگیرم، اینا رو بهش باور دارم، میام این فرایض رو انجام میدم. ولی اون چیزایی که میدونم نکاتی که منفیه و بار منفی داره میتونم حذفش بکنم. به نظر من میتونم این کارو بکنم و این حد و مرز رو اینجوری مشخص کنم برای خودم. مرسی از شما. من مایک رو رها میکنم. آیلو ممنون از شما. درست میفرمایید. ولی من با یه اینجوری سوال ها میپرسم و یه جاش نمیگم مشکل دارم، میخوام بیشتر در مورد صحبت کنیم که تا جایی به نظر من، حالا شما بفرمایید، هر کسی این با این به قولی اختیار و این فکر رو داره و این احساس رو داره که تا کجا میتونه بره جلو و از یه جا بعد دیگه نمیتونه بره جلو. ولی متاسفانه ما داریم ببینیم یه سری ها چشاشون رو بستن، عقلاشون هم از یعنی بستن و چشم و گوش بسته و عقل بسته، فقط به قول میگن سرش گشته به دیوار داره فشار میده، یعنی رو حرف خودش وایستاده. و واقعا با اینجور افراد صحبت کردن در مورد و انتقاد داشتن نسبت به رفتارشون واقعا تو گوششون نرفتنه. یعنی اون نمیشه به اونها گفتش که آقا این کار تو انتقاد به کار تو هستش،
چیزی که الان حکومت حاکم در ایران هستش و چشم و گوشش رو باز بسته و هیچ انتقادی رو نمیپذیره. با اینها باید چیکار کرد؟ با اینها باید چگونه رفتار کرد؟ آیا باید اون باقی که با هم هستند به نوعی اهرمی قوی تر داشته باشن که انقدر بزنن که این دیواره بریزه، این ابهته بریزه و این به قولی بخته بشکنه تا طرف بتونه بپذیره و واقعیت رو ببینه و انتقاد رو بپذیره؟ این باید کم به نظر من در موردش بحث شد. جناب آقای کچویان بفرمایید. درود و تشکر از بابت همه عزیزان، بابت تمام بحث‌های خوبی که تا اینجا شد. در جواب سوالتون که پرسیده بودید که خب این آزادی بیان تا کجا هست و این مرز توهین کردن تا کجاست، من به نظر خودم میشه اینطور تعریف کرد که آزادی بیان هر کس تا جاییه که حقوق بشر رو برای کسی دیگه نقض نکنه. برای مثال مثلا تو همین آلمان حزب ناتسی خب به صورت غیر قانونیه به خاطر اینکه حقوق بشر رو برای دیگر افراد نقض میکنه و این حزب خب آزادی بیان هم نداره، یعنی اینکه بهش اجازه صحبت کردن نمیدن چون که داره حقوق بقیه افراد رو نقض میکنه. و توی زمینه درباره اینکه حالا یه نفر بخوایم توجیه کنیم که حالا داره اشتباه میکنه، به نظر من اگر مثلا دموکراسی واقعا حاکم باشه، خب این دموکراسی خود به خود حرف درست رو به نتیجه میرسونه. تشکر از وقتی که به من دارید. نماید رها میکنم. ممنون از شما. نکاتی که بیان کردی جناب آقای شایگان بفهمه. بله، درود مجدد. در مورد این بحث آخری که شما فرمودید، ما تو فارسی یک مثل داریم، میگیم کسی که خوابه رو میشه بیدار کرد، کسی که خودشو به خواب زده رو نمیشه. ببینید یک سری افراد هستن به قول شما نمیخوان بپذیرن، خب ولی خب بقیه افراد چی؟ وقتی که اکثریت جامعه بیان به این نقطه اشتراک برسن که آقا ما میتونیم با گفتگو با همدیگه تعامل داشته باشیم، زندگی خوبی داشته باشیم و به قول آقای کچویان حقوق بشر رو رعایت کنیم، از همدیگه هم میتونیم انتقاد کنیم. وقتی اکثریت به این نقطه برسن، اون افراد کمی که میمونن و نمیخوان بفهمن مجبور میشن، به هر حال مجبور میشن که وارد جامعه بشن، یعنی یا باید خودشونو منزوی کنن یا اینکه بیان و اون حصار خودشون بشکنن و وارد جامعه بشن و بخوان با بقیه همسو باشن. بنابراین اکثریت خیلی مهمه. در مورد مبحث قبطرش که تا کجا میشه پیش رفت، من تا حدودی با آقای کچویا موافقم. ببینید باید این مبحث رو از دو منظر ببینیم، یکی که افرادی که شهروندان عادی جامعه هستن با هم میخوام بحث کنم. ببین من یه عقیده‌ای دارم، یک باوری دارم، حالا هرچی در مورد هر سیاست دین یا هرچی، من میتونم باور خودم رو ابراز کنم بدون اینکه به کسی توهین کنم. مخاطب من اگر مخالف منه میتونه بیاد با من بحث کنه و هر کدوممون دلایل خودمون رو بگیم و با یک جنبندی برسیم. این در مورد شهروند است. اما وقتی میاد تو مراسم بالاتر مثل دولت مردان یا احزاب یا حالا نهادهای دیگه، امکان اینترنت هم ضعیفه، بعد اون دیگه مبحثش فرق میکنه. همونجور که آقای کچویان گفتن، خب ما یهو میبینیم یک حزبی هست که میاد حقوق بشر رو کامل نقض میکنه، خب این واقعا نباید اصلا بهش اجازه بدن که بیاد زیاد از حد یعنی عرض اندام کنه. من منظورم میخواستم اینو بگم. در صورت میگم که اینو باید آدم تفکیک کنه، شهروندان جدا، افراد رد بالای جامعه هم جدا فکر کنن. ممنونم. بله دقیقا، ممنون از شما بابت نقطه نظرتون. جناب آقای خسروپناه بفرمایید. مایک در اختیار شماست. با سلام. دوستان خیلی کامل توضیح دادن و در مورد سوال شما که آخر فرمودید، من می‌خواستم یه مورد اضافه کنم که متاسفانه همونجور که میدونیم سرکوب همیشه تو ایران بوده و هست و فکر می‌کنم خواهد.
کاری که جمهوری حاکمیت جمهوری اسلامی کرده توی جامعه ایران، اون دو قطبی کردن جامعه است توسط ابزارهایی که در دست داره، از طریق تبلیغ، صدا سیما، نشریه و امکاناتی که در اختیارشه. یک بخشی از جامعه رو که منافعشون درگیر بقای حکومت است با بخش مردم عادی که هیچ مشکلی با دیگر عقاید ندارن، خیلی صلح آمیز دارن کنار میان، زندگی میکنن با هر عقیده‌ای. متاسفانه این قشر دومی که مقابل مردم عادی وایساده با توسل به احکام شرعی اسلامی که دیکته شده از نظام حاکمیت جمهوری اسلامیه و همیشه پشتبانی حکومت بودن و حکومت هم خب خلاصه هواشونو داشته، این دو قطبیه خیلی بد شده که مردم رو یکم در مقابل هم قرار داده بابت همین، و خب این هم نفعش برای نظام حاکمیت است. چیزی که سودی که میبره، سودیه که جمهوری اسلامی داره میبره و تمام منافعش به نحو احسن انجام میشه. تشکر اینکه وقت رو در اختیار من گذاشتید. ممنون از شما. دقیقا بله، حق شماست. این دو قطبی شدن و اینکه مخالفین نظام و موافقین نظام متاسفانه در کشور ما روبروی هم قرار گرفتن و این اجازه نمیده اون حرکتی که باید اتفاق بیفته برای اینکه این کابو و این تابو و این بخت و عظمت و که حالا حکومت اسلامی ساخته برای خودش فرو بریزه. این یک دل نشدن و این به قول معروف هماهنگ نشدن بخشی از جامعه ما که متاسفانه زیاد هم هستن با همدیگه و اون شروع نشدن یک حرکت برای اینکه بتونن دفاع کنن از حقوق خودشون و نشون بدن اتفاقاتی که باید بیفته رو، متاسفانه میرسیم به جایی که اون اقلیته داره تمام دیدگاهش و نظرش رو تحمیل میکنه به اکثریت جامعه. بسیار عالی. نتیجه گیری که میشه کرد از این موضوع این که آزادی بیان و سرکوب عقاید پس تا جاییه که هم به حقوق بشری آسیبی نرسه، نظر شما عزیزان، همین که حرمت و احترام طرف مقابلمون به قولی نگه داشته بشه و اینکه بین گروه‌های متفاوتی این شکل بگیره، این صحبت کردن و این تبادل نظره بین دو فرد عادی باشه یا دو کنشگر سیاسی باشه یا به نوعی بشه دو شخصی که در بدنه دولت هستن و نسبت به کاری که دارن انجام میدن نسبت به هم با هم دیگه اختلاف نظر داشته باشن و با هم صحبت کنن، به نظر من بدون استفاده از ابزار قدرت و تنها با به صورت دوستانه بتونن با هم دیگه صحبت کنن و نظرهاشون رو بگن، انتقادهاشون رو بگن و مطمئنن این انتقاد پذیریه میتونه به نفع هر طرف باشه. اگر عزیزان دیگر موردی نیستش و صحبتی ندارند، ختم جلسه رو اعلام کنیم در ساعت 19:43. پایان جلسه امروزمون رو اعلام میکنم. امیدوارم که روز و ساعت خوشی رو داشته باشید. در پایان جلسه هم از تمام عزیزانی که امروز دستن در کار بودند و با ما همکار بودند، آقای ناظری چویان جلسه، سرکار خانم افتخار منشی جلسه، خانم و عزیزان سخنرانان عزیز، امیدوارم که ساعت پایانی آخرین روز هفته و تعطیلات رو به خوبی پشت سر بذارید و هفته پیش رو برای همتون هفته پر از موفقیت و سلامتی باشه. روز خوبی داشته باشید. در پناه خود